دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال جادوی داستان با سحر. قبل از هر چیزی از صمیم قلبم ممنونم که منو لایق همراهی و شنیدن دونستید و همینطور بی نهایت سپاسگزارم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از این جمع گرم و صمیمی میشید. جمع دوستانی که در معرفت و مهربونی و خوشقلبی نظیرشون رو هیچ کجایی نمیشه پیدا کرد. واسه همین بی خیال حرف زیور شدم و دوباره قدم برداشتم که برم سمت فرید که دوباره بازومو گرفت و منو کشون سمت خودش. ارغوان جون، مگه نشیدی چی گفتم؟ آقا میگه بالا کارت دارم. میخوای با این کارت منو بیچاره کنی؟ به ناچار با قدمای لرزون و دیس خالی به دست راه افتادم سمت راه پله. من تمام مسیر و راه پله رو با زانوهای سوس شده بالا رفتم و مدام خدا خدا میکردم که بابک زیر قولش نزنه. گناه من چی بود که نازی قصد ازدواج نداشت؟ تو فکر و خیالاتم غرق بودم که با صدای زیور به خودم اومدم. اینجاست. وسط راه پله وایساد و دیس خالی رو از دستم گرفت و اولین دری که توی راه رو بود رو نشونم میداد. ترسیده دور و بر رو نگاه کردم. آب دهنم رو قورت دادم و سر تکون دادم. کاش ازش میخواستم همونجا منتظرم بمونه. اما هنوز دهن باز نکرده بودم که زیور عین برق و باد پله ها رو پایین رفت و از نگاهم دور شد. به ناچار تقی محکمی به در زدم و تا خواستم حرف بزنم صدای کشدار و ناله مانندش تو گوشم پیچید. بیا تو دختر. با ترس دسته‌ای در رو پایین کشیدم و وارد اتاق شدم. اتاقی بزرگ با یه پنجره بزرگ قدی که پرده مخمل و قرمز و طرفش قد کشیده بود و نسیمی خنک حریر مابینش رو تکون میداد. درست این فیلما. بابکم روی تخت 2 نفره‌ای که درست وسط اتاق بود لم داده بود و نگاه میکرد. هی، با تو هم. چرا ایستادی بر منو نگاه میکنی؟ درو ببند. لحن کلامش یعنی تمام اون خفت و خاریایی که امشب تحمل کرده بودم همه باد هوا بود. اما من نباید کم می آوردم. واسه همین سرتق نگاش کردم و گفتم اینجوری راحت ترم. چشمشو که به زور باز نگه داشته بود خمارتر کرد و خندید. هرچی اربابت میگه بگو چشم. در حالی که داشت اینا رو به هم میگفت همزمان دکمه‌های پیراهنش رو هم باز میکرد. با دیدن اون صحنه ترسیدم. اما چرا؟ مگه من بهش اعتماد نداشتم؟ نمیدونم داشتم یا نداشتم. تو همین افکار بودم که بدن ورزیده و صافش نمایان شد. با دیدنش یه قدم عقب رفتم و چسبیدم به در. چی کارم داشتی؟ با پاشکش یه پاتختی رو باز کرد و اون بسته ژیلتو در آورد و پرت کرد جلو و داد زد. یالا برو همون. مگه واسه همین نیومدی اینجا؟ مگه لنگ پول نیستی؟ تموم جونم از ترس و وحشت میلرزید. میترسیدم یکی صداشو بشنوه. اما نه. صدای موزیک به نظرم اونقدری زیاد بود که به این راحتی کسی صداشو نشنوه. واسه همین آروم لب زدم. چی میگی تو واسه خودت؟ حالت خوبه؟ کلت داغ هزیون میگی. با این حرفم عصبی از جا پرید و حمله کرد بهم و یقه پیرهنم و در یک چشم هم زدن چاک داد. از ترس تنم میلرزید. من تقریبا مطمئن بودم که بابک هیچ وقت بهم دست درازی نمیکنه. اما اون شب و اون حالش جوری نبود که بهش بشه اعتماد کرد. اصلا با همیشه فرق داشت. اصلا اگه همیشه اینجوری بود که من حتی یه شبم نمیتونستم تو خونش دووم بیارم. با نفرت نگاهی بهم انداخت و گفت آدم عقش میگیره نگات کنه. یعنی حتی حاضر نیستم واسه یه شب تحملت کنم. یالا برو همون، شاید بشه نگات کرد. سعی کردم هلش بدم کنار و با دست پارگی پیراهنمو بپوشونم. اما اصلا زورم بهش نرسید. دیگه اختیار اشکایی که از شدت ترس و تحقیر روی گونه‌هام میریخت دست خودم نبود. بابک، چرا اینجوری میگی؟ مگه من چی کار کردم؟ من که هر کاری گفتی کردم. مگه تقصیر منه که نازی قبولت نداره؟ هنوز اما این حرفم کامل از دهنم در نیومده بود که سیلی جانانه‌ای نثار صورتم کرد که واسه چند لحظه چشمام سیاهی رفت. خفه شو دختره یه پاپتی گدا. تو غلط میکنی، گنده تر از دهنت حرف میزنی. اون اگه ردم کرد واسه خاطر اینه که خیال میکنه با تو بودم. واسه همینم من امشب بلایی سرت میارم که تا آخر عمر نسوزم از خطایی نکرده. مات و مبهوت نگاش میکردم که ارسی تر از قبل دستم و چنگ زد و پرتم کرد روی تخت. اون لحظه‌ای که دست بر سمت کمربندش تازه فهمیدم چی داره به سرم میاد. اون تهمونده ی آبرون بود که حاضر بودم برای حفظش هر کاری بکنم. هر کاری. یه نگاه به بابک انداختم که به زور روی پای ایستاده بود و یه نگاه به پنجره نیمه باز اتاق. و تا خواست قدم برداره سمتم قلط خوردم سمت پنجره تا همونجا کار خودم رو تموم کنم که یهو اسبار چنگ انداخت توی موهام. چه غلطی میکنی اولاغ؟ میخوای جشن منو خراب کنی؟ شروع کردم به جیغ زدن.
دیگه ترسی از این نداشتم که شاید کسی صدامو بشنوه و آبروم بره، چون با کاری که بابک میخواست با هم بکنه آبروم واسه همیشه میرفت. ولم کن مرتیکه عوضی. با جفت دستاش گردنمو گرفت، جوری که به زور نفسم بالا میومد. وقتی انداختم رو تخت و تن لشش حائل تنم کرد، فاتحه آبرو و آینده و عشقی که ته دلم به مرام مونده بود و خوندم، چون دیگه نه صدام به جایی میرسید نه تن لاجونم توان مقابله داشت. به من میگی عوضی؟ ببین بلایی سرت میارم که گوشه خیابون وایسی و واسه 2 قرون پول واسه مردم. چشمامو بستم تا اون نگاه کریهشو نبینم. وقتی با چنگی محکم فکمو فشار میداد و با دست دیگش تلاش میکرد کمربندشو باز کنه، اون لحظه نه دیگه ترسی داشتم، نه غمی و نه حتی دردی حس میکردم، چون تموم فکر و خیالم پی این بود که بعد از رفتن بابک خودمو از بین ببرم و خلاص بشم از شر این زندگی نکبت که یا آن حس کردم فشار چنگش از دور فکم کم شد و سنگینی تنش از روی تنم برداشته شد و با صدای غرشی وحشتناک و پشتبندش خورد شدن شیشه چشمامو باز کردم و با دیدن مرام که با اون سر و وضع و اون صورت قرمز وسط اتاق وایساده بود نفس عمیقی کشیدم که البته فقط واسه چند لحظه بود، چون بلافاصله تا چشمم به خورد شیشه های روی زمین افتاد و وقتی پرده کنده شده رو دیدم تازه فهمیدم چه خاکی به سرم شده. دیگه نمیدونستم تو چه حالیم. هراسون دویدم سمت پنجره و سرک کشیدم پایین و با دیدن بابا که درست شبیه به یه جسم بیجون روی زمین افتاده بود جیغی کشیدم. چی کار کردی مرام که معلوم بود هنوزم عصبانیه دندوناشو به هم سابید. حقش بود بیشرف. با گریه پا رو زمین کوبیدم. اگه بمیره جفتمون بدبخت میشیم مرام. چی کار کردی؟ دستمو گرفت و با عجله از اتاق کشوندم بیرون. آروم باش ارغوان. نهایتا فکر میکنن خودش این کارو با خودش کرده. از داغی که نازی به دلش گذاشت. نمیفهمیدم مرام چی میگه. از اون همه خون سردی آرامشش وحشت کرده بودم. اما مرام بی توجه به چشمای وحشت زده من دستمو محکم‌تر گرفت و از پله ها کشوندم پایین و آروم زیر گوشم پچ زد. برو لباساتو بپوش باید بریم. تا نفهمیدم باید فلنگو ببندیم. آخه اون کلفته میدونه تو رفتی تو اتاقش. هول زده از میون جمعیت دویدم سمت اتاق پشتی و پالتو و شال و کیفمو برداشتم و از سالن زدم بیرون. خدا رو شکر هنوز چراغ خاموش بود و جمعیت با سر و صدای زیادی مشغول بودن و هیچ کس عین خیالشم نبود که بابک نیست. یا اصلا کسی متوجه نشده بود. مرام جلوی در حیاط وایساده بود و این پا و اون پا میکرد. استرابو از تو چشماش میخوندم. در حالی که به سمت مرام میدویدم سیل اشکمونمو بریده بود. وقتی بهش رسیدم اشکامو با دست پس زدم و برگشتم سمت ساختمون تا ببینم پنجره کدوم اتاق شکسته و بابک کجاست که یهو مرام دستمو گرفت و کشید. اون اتاق پشت ساختمون ارغوان. بیا بریم. پا به پاش کل کوچه رو دویدم. حالش طبیعی به نظر می رسید و حتی ذره‌ای بوی نوشیدنی نمیداد. با هوشیاری تمام ماشینی کرایه کرد و نشونی خونه خودشو داد که هر زده دستشو گرفتم. باید برم خونه بابک. با این حرفم اخماش تو هم رفت. آخ از دست تو ارغوان. با همین کارات جفتمونو بدبخت کردیم. پریدم وسط حرفش. مرام باید وسایلمو بردارم. اصلا گور بابای وسایلو تمام پس اندازم. دفتر خاطرات مامانم اونجاست. کلاف پلکاشو رو هم فشار داد و نفس عمیقی کشید و به ناچار به راننده نشونی خونه بابک داد. نیم ساعت از اون اتفاق گذشته بود که با مرام وارد خونه بابک شدیم. تمام تنم از ترس و دلشوره میلرزید. اما مرام با اخمای تو هم و خیالی به ظاهر راحت جای جای خونه رو دنبال وسیله هم میگشت. قبل از هر چیزی دفتر خاطرات مامانو پولامو برداشتم و داخل ساک گذاشتم. مرام هر جا هر لباسی از من میدید پرت میکرد توی ساک و مرتب تکرار میکرد عجله کنم. تمام تلاشم رو میکردم تا اون صحنه آخر مدام جلوی چشمم نقش نبنده. ولی اصلا ممکن نبود. با هر پلک زدنم تصویر بابک جلوی چشمم میومد و اشکام روی گونم میریخت. ارغوان بجم، اینجا اصلاًم نیست. با همون حالت بغضی گفتم کجا امنه؟ قطعا خونه تو هم امن نیست مرام. نگران نباش. کسی متوجه نشد که من اومدم بالا. الان اگر پیداش کنن و اون کلفت حرف بزنه همه خیال میکنن تو اون بلا رو سرش آوردی. با این حرفش قلبم یه آن از کار وایستاد. تو کل بدبیاریه زندگیم فقط همین یه فقره رو کم داشتم. من خدایا کاش فرار نمی کردم مرام. شاید اگر زود میرفتم سراغش زنده میمون. هرسی دستمو گرفت و با دست دیگه‌اش ساکمو برداشت و تقریبا جفتمون رو کشون سمت در. حالا هم کسی نگفته اون مرده.
اون لامصبی که من میشناسم سگ جون تر از این حرفاست. خیال تخت. مضطرب دستمو از توی دستش کشیدم بیرون. خیلی خوب. بذار لااقل زنگ بزنم به یکی خبر بدم بابک افتاده اون پشت. شاید اگر زود به دادش برسن زنده بمونه. خواست مانعم بشه که با عجله دویدم سمت تلفن و شماره فریدو گرفتم. مرام تموم مدت با اخم نگام میکرد. ولی عقل من اون لحظه اجازه نمیداد وایسم و از مردن کسی که میخواست بیابرون کنه لذت ببرم. دست خودم نبود. بعد از چند تا بوق طولانی بالاخره صدای فرید رو به زور از لابلای جیغ و فریاد زیاد مهمونا شنیدم و یهو بند دلم پاره شد. الو؟ الو؟ وحشت مرام نگاه کردم که هنوز با اخم منتظرم بود و صدای بوق آمبولانس و زنی که یه بند جیغ میزد توی گوشم پیچید و جرأت حرف زدن رو ازم گرفت. مرام که حتما از رنگ پریدم فهمیده بود چی شده، گوشی رو از دستم گرفت و کوبید سر جاش. حرف زن ارغوان. پیداش کرده بودن. به زور سر تکون دادم که نفسش رو فوت کرد و یقه پالتومو گرفت و کشیدم سمت در. بدو ارغوان. بدو که وقت تنگه. حالا دیگه به علاوه یه تصویر غرق در اون مایه قرمز بابک، صدای جیغای نازیم مدام توی گوشم تکرار میشد. اونقدر این صحنه و این صدا توی گوشم تکرار شد که اصلا نفهمیدم مرام چطوری منو برد خونه. فقط زمانی به خودم اومدم که روی تخت راست کشیده بودم و مرام داشت به زور آبقند به خوردم میداد. ارغوان جان، نترس. من گناه خودم رو گردن میگیرم. نگران چی هستی عزیزم؟ به چشماش نگاه کردم. چرا دیگه هیچ نشونی از اون خشم و کینه چند ساعت قبل نداشت؟ چرا یهو انقدر معصوم شده بود؟ درست شبیه به همون مرام روزای اول. لیوان آبقند و پس زدم و گفتم چرا این کارو کردی مرام؟ چرا به خاطر من خودتو بدبخت کردی؟ به زور لیوان آبقند و دوباره نزدیک لبم کرد و تمام تلاشش رو کرد تا به چشمام نگاه نکنه و گفت انتظار نداشتی که وایسم و نگاه کنم تا اون حروم لقمه هر بلایی دلش میخواد سرت بیاره. یه لحظه اون به مغزم نرسید. با این حرفش به حقیق افتادم. خدا لعنتش کنه. الان باید چی کار کنیم؟ هیچی. یکم استراحت کن تا من فکرامو بکنم. باشه؟ چه استراحتی آخه؟ دارم از فکر و خیال روانی میشم مرا. اگه بمیره چی؟ هیچ میدونی چی به سرت میاد؟ تهش میرم پای چوبه. تو هم از دستم راحت میشی. مگه غیر از اینه؟ حتی از فکر کردم بهش مو به تنم سیخ میشد. عصبی لیوان آبقند و پرت کردم روی زمین و گفتم چرت و پرت نگو. اصلا خودم گردن میگیرم. میرم خودم معرفی میکنم. میگم میخواست بهم تسترازی کنه. از خودم دفاع کردم. تو هم حق نداری چیزی بگی. میشنوی مرام؟ حق نداری. چند لحظه ای توی چشمام خیره شد و بعد گفت یعنی فکر میکنی اینقدر بی غیرت شدم؟ آره؟ تا خواستم دهنم باز کنم و جوابشو بدم با صدای زنگ تلفن خونه از جا پریدم و وحشت زده نگاش کردم. یا خدا. آروم باش ارغوانم. چیزی نشده که. فقط تلفن خونه زنگ خورد. همین. اینو گفت و از جا بلند شد و رفت سمت تلفن. منم عین دومی چسبیده به پشتش دنبالش رفتم. الو. بله. فرید تویی؟ چی شده؟ با شنیدن اسم فرید از دهنش آب دهنمو قورت دادم و به پیرهنش شنگ زدم. خب حالش چطوره؟ باشه ممنون. تلفنو که قطع کرد منتظر زل زدم به دهنش تا لب وا کنه. فرید بود. گفت خدمتکار حرف زده و حالا همه میدونن تو پیشش بودی و پلیس دنبالته. لب کسیدم و گفتم زنده است. معلوم بود حسابی سردرگمه که سر تکون داد. آره ولی حالش زیاد خوب نیست. نشستم رو زمین و شروع کردم به گریه کردن که کنارم زانو زد. ارغوان جان اینجا هم زیادم نیست. فرید فهمیده پیش منی. گرچه حقو به ما میده ولی خب نمیشه بازم بهش اعتماد کرد. هرچی باشه ما یه نفر رو از بین بردیم. باید بریم. تون سر تکون دادم. نه من جایی نمیام. همین الان میرم خودم رو معرفی میکنم و از شر این زندگی نکبتی خلاص میشم. عصبی صورتم و با دو دستش نگه داشت. بچه بازی بس ارغوان. میخوای منو بدبخت کنی؟ میدونی که اگه گیر بیفتی حاضرم هر کاری بکنم تا یه تار مو ازت کم نشه. پس اینجوری دستی منو از بین میبری. ترسیده به چشماش نگاه کردم. مرا اگه این همه عاشقمی چرا انقدر عصبم دادی؟ چرا اون شب لعنتی اون حرفا رو بهم زدی که از خونت برم؟ با دردمندی چشماشو روی هم فشار داد. ارغوان بهم حق بده. کم خطا نکردی این مدت. امشبم اگه به موقع نرسیده بودم و حرفاتو نشنیده بودم، قطره اشکی که از گوشه یه چشمش چکید فهمیدم چقدر تحت فشاره و زدن این حرفا واسش سخته. همونطور خیره بودم بهش که خودشو جمع و جور کرد و گفت اصلا الان وقت این حرفا نیست. باید وسیله جمع کنیم بریم دهات ما. اونجا رو کسی بلد نیست.
حتی فرید. اینو گفت و هلهلکی پا شد و یه چمدون بزرگ برداشت و هرچی لباس و وسیله دم دستش بود و انداخت توش و دست آخر ساک منو هم خالی کرد تو چمدون خودش و رو کرد بهم. قبلش باید یه قولی بهم بدی ارغوان. منتظر نگاش کردم که پا شد و دستمو گرفت و آروم فشار داد. باید قول بدی زنم بشی. وگرنه همین امشب میرم خودمو معرفی میکنم. با تعجب نگاش کردم. باورم نمیشد که تو این وضعیت داشت و همچین چیزی فکر میکرد. واسه همین کلافه دستمو از تو دستش کشیدم و گفتم چی میگی مرام؟ الان وقت این حرفاست؟ آره ارغوان، دقیقاً الان وقتشه. هیچ دوست ندارم دوباره تا تعقیب توقی خورد ببینم رفتی درم پشت سرت بستی. دلم میخواد خیالم از بابتت راحت باشه. مگه تو هم منو دوست نداری؟ مگه عاشقم نیستی؟ مگه این اشکا به خاطر این نیست که من یه آدمو از بین بردم و تو خطر افتادم؟ عین بچه‌ها سر تکون دادم که با غم خندید. پس حالا که ما جفتمون همو میخوایم باید رسما و شرعاً زن و شوهر بشیم. نباید؟ نالیدم. اما آخه انگشت آروم روی لبم گذاشت و گفت اما آخه چی ارغوان جان؟ میترسی گیر بیفتم و حکم بخورم و بیوه بمونی؟ اخمامو تو هم کردم و مشت آرومی به سینه‌اش زدم. تو رو خدا اینقدر نگو اینو. مچ باری که دستمو گرفت و آروم به لباش نزدیک کرد و بوسه‌ای روشون نشون. پس به محض اینکه رسیدیم ده عقد میکنیم. توی موقعیتی نبودم که از پیشنهادش سوء کنم، ولی گرمای بوسه‌ای که پشت دستم زد باعث شد ته دلم گرم و قرص بشه. قرص به بودنش، به خواستنش و به عشقش، و همین مانع از ریختن اشکم شد. خیلی خوب دختر خوب، حالا نمیخواد اینقدر ذوق کنی. برو این لباسای کوفتی رو در بیار که هر بار چشمم بهشون میفته داغ دلم تازه میشه. نمیدونم برام تو اون شرایط چطور میتونست بازم شوخی کنه. به سارافون و جوراب شلواری توی پام نگاهی کردم و حقو بهش دادم. هلهلکی از توی ساک شلوار و بلوز سیاهی در آوردم و رفتم سمت اتاق که میونه را با فکری که عین رعد از سرم گذشت در جا خشک شدم و به حالت بریده گفتم وای مرام. صداشو از پشت سرم شنیدم که گفت باز چی شده؟ برگشتم سمتش. با نگرانی نگام میکرد. نگاش کردم و گفتم کلاهم جامون رو تختش. اخماش تو هم رفت و در حالی که چنگی به موهاش میزد گفت خدا ازش نگذره. برو لباساتو عوض کن، من به فرید خبر میدم بره قایمش کنه. در حالی که از شدت اضطراب حالم به هم میخورد و حالت تهوع بهم دست داده بود، لباسامو عوض کردم و برگشتم تو سالن. مرام داشت با تلفن حرف میزد. باشه، حالش چطوره؟ باشه. خیالت سخت. گوشی رو که قطع کرد منتظر بودم حرفی بزنه که از جا بلند شد و هرسی لباسا رو از دستم کشید. بده من این آشغالا رو. همچنان نگاش میکردم که با قدمای بلند رفت سمت پنجره و انداختشون پایین و جوری نفس راحت کشید که انگار کل گذشته جفتمون با این کارش پاک شده بود. مرام، فرید چی گفت؟ بیمارستان بود. حال اون بیشرفم چندان خوب نیست. باید زودتر بریم ارغوان. هر چه زودتر بهتر. اون شب در حالی که هر جفتمون نگران آینده مبهم پیش رومون بودیم، با ماشینی که در بس گرفت از تهران زدیم بیرون و راهی ساوه شدیم. دلم میخواست چشمامو ببندم و از خاطرم پاک کنم هرچی اتفاق تلخ رو برام افتاده. اما صورت غرق در اون مایه قرمز بابک و صدای جیغای نازی هیچ جور ول کنم نبود. هوا تازه روشن شده بود که رسیدیم روستا. تن هر دومون خسته بود از ساعتها توی ماشین نشستن، ولی روحمون عذاب بیشتری میکشید. ارغوان، خودتو کنترل کن. مبادا خاتون چیزی بفهمه ها. به صورت نگرانش نگاه کردم و سر تکون دادم. با قدمای لرزون راه افتادیم سمت خونه پدریش که حالا برخلاف بار قبل نه جلوی درش آبپاشی شده بود و نه خبری از قیل و قال مهمونا بود. در حالی که دستمو گرفته بود و کنار خودش راه میبرد گفتم حالا میخوای بگی واسه چی این ساعت اومدیم؟ دستمو محکم فشار داد. اینجا روستاست و واسه روستا یا این ساعت کله سحر نیست. نگران نباش. میگفت نگران نباش، اما من نگران بودم. دلم عین سیر و سرکه میجوشید. جلوی در خونه که رسیدیم مرام دستگیره فلزی در رو چند باری تکون داد. نفس عمیقی کشیدم تا شاید دلهره و اضطراب دست از سرم برداره و درست همزمان با نفس من در باز شد و صورت بی‌آرایش و بیروح خاتون جلوی چشمم ظاهر شد. شاید اگر اون چشمای عسلی خوشحالتش نبود اصلا نمیشناختمش. چادر گلداری به سر داشت که معلوم بود کاملا بیمیل به پوشیدنش، چون تمام گردن و صورت و حتی سینه‌ش هم بیرون بود. اول نگاهی به من و بعدم به مرام انداخت و دستپاچه خندید. وای چه بی خبر. مرام اخماشو تو هم کرد. نمیدونستم واسه اومدم به خونه خودم باید اجازه بگیرم.
خاتون هول کرده کمی این پا اون پا کرد و بالاخره رضا داد از جلوی در کنار بره. نه والا، چه اجازه‌ای؟ منظورم این بود میگفتی تا سوروساتی را بندازیم واسهتون. مرام اما با همون اخمای در هم گفت همون بار قبل رو انداختی بسه. نگاه موشکافانه خاتون که به صورتم میافتاد حس می‌کردم هر آن ممکنه هر اتفاقی افتاده را از توی چشمای پف کرده و سرخم بخونه. واسه همین تلاش می‌کردم چشم ازش بدزدم. مرام دستمو گرفت و کشوندم داخل حیاط. آقام کجاست؟ در حالی که سنگینی نگاه خیرش رو همچنان حس می‌کردم، صداشو شنیدم که به زور جواب مرامو داد. تو اتاق داره ناشتایی می‌خوره. تو برو پیشش تا من و ارغوان بریم واسه شما ناشتایی حاضر کنیم. حتی فکر کردم به این که بخوام با خاتون تنها باشم وحشت به جونم مینداخت. چه رسد به این که باهاش واقعا تنها باشم. واسه همین نگاه ملتمسانه‌ای به مرام انداختم تا اجازه نده با خاتون برم. که دیدم دستمو محکم‌تر گرفت و راه افتاد سمت اتاق. بی زحمت خودت برو یه چیزی واسه ما حاضر کن. ارغوان خسته ی راهه. نفس راحتی کشیدم ولی جرئت نکردم برگردم و نگاش کنم. هر دو با هم راه افتادیم سمت اتاق بالای ایوون، جایی که دفعه قبل همگی دور سفره نشستیم و صبحونه خوردیم و من با دست خودم گند زدم به زندگی و آیندم. مرام نگام کرد و آروم پلک زد. بگم اونم میخواست با این کارش کمی آرامش بهم بده، ولی اون حجم از دلهره و استرابی که من اون لحظه داشتم با کمی پلک روی هم گذاشتن از بین نمیرفت. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که با صدایی که شنیدیم به خودم اومدم. بیا تو مرام. مرام خندید، از همون خنده های محجوب و دلچسبش که باعث شد با وجود تمام دردایی که داشتم لبخند بزنم. آقا جون، از کجا فهمیدی منم؟ پشت سر مرام وارد اتاق شدم و صورت پیرمرد رو دیدم که با تمام وجود میخندید. من 2 جین بچه هم داشته باشم صدای در زدن هر کدومو تشخیص میدم بابا. تو که دیگه از همه سوایی. پیشونی مرامو بوسید و بعد چشم انداخت به من. به محض اینکه نگاهمون به هم گره خورد، حس کردم اخم ریزی نشست لای ابروهاش و همین باعث شد دست باچه بشم و با لکنت سلام کنم. اما نه، اشتباه نکردم. همچنان اخم داشت که نمیدونم رو چه حسابی رفتم جلو و دستشو درست همونجور که مرام بوسیده بود بوسیدم. سر که بلند کردم دیگه اخم نداشت و حتی میشد لبخند ظریفی که پشت سیبیلای پرپشتش قایم شده بود و دید. خوش اومدی عروس. آخ که نایم از حال اون لحظم. دلم اون لحظه عین یه چای مونده یه تلخ و گس بود که عروس گفتن بابا علی درست این حب قندی بود که ته دلم افتاد و آب شد و شیرینش کرد. مرام 2 زانو کنار بابا علی نشست و با چشم اشاره کرد منم بشینم. بابا، ما اومدیم ازت اجازه بگیریم واسه عقد. بابا علی تابی به سیبیلش داد. پس بالاخره عروس خانم نازش تموم شد. آره بابا. خجالت زده سر به زیر انداختم. ارغوان حق داشت بابا. همین الانشم واسه این که هنوز سیاه مادرش تنشه نمیشه جشن گرفت. بابا علی اما در جواب مرام گفت اتفاقا باید جشن بگیریم تا روح اون خدا بیامرزم شاد شه. نمیشه یه دونه دخترشو بدون ساز و دهل مثل زن بیوه برداریم ببریم که. مرام دستی به موهاش کشید و نگاهی به من انداخت و بعد دوباره رو کرد به بابا علی. نه بابا، لطفاً اجازه بدید تا از نشده یه عاقد خبر کنیم عقدمون کنه. ایشالله جشن بعد از سال مادر ارغوان میگیریم. لحن هول و دستپاچه مرام حس کنجکاوی بابا علی رو قلقلک داد و باعث شد اخم ریزی کنه. پسر، چرا هولی؟ تو 26 سال از عقب موندی، چند روزم بیشتر بمون تا من سوروسات عروسی رو راه بندازم. مرام در حالی که سعی می‌کرد کلافگیشو پنهون کنه گفت ببینید آقا جون، ارغوان هنوز سیاه تنشه. اگه میخوام عقدش کنم فقط واسه خاطر اینه که خیال خودم راحت بشه. اگه اجازه بدید جشن و مراسم بمونه واسه سال دیگه. لطفاً قبول کنید. میدونستم درد مرام اون لحظه رو سر یه سیاه و دل عزادارم نبود. اون میترسید با به پا کردن سوروسات عروسی صدای ساز و دهلمون رو باد به گوش آشنایی برسونه و خبر اومدنمون به گوش نازی و خانواده بابک برسه و دوباره همه چیز خراب بشه. بابا علی به ناچار قبول کرد، ولی از من و مرام قول گرفت حتما سال بعد یه جشن عروسی مفصل واسمون بگیره. جشن عروسی که آرزوی مادر مرام بود و با خودش به گور برده بود. خاتون که سینی صبونه به دست وارد اتاق شد، بابا علی از جا پا شد. تا شما صبونه میخورید من میرم عاقد خبر میکنم واسه ظهر. خاتون، تو هم به دخترها بگو بیان اینجا بساط نهار رو حاضر کنن که لااقل یه مراسم کوچیک بگیریم براشون. نگاهم به صورت در همه خاتون بود ولی گوشم به حرفای بابا علی. خاتون چنان اخم کرده بود که ترس برم می‌داشت. بابا علی که رفت، خاتون سینی صبونه رو سرد سمت مرام و یه تای ابروشو انداخت بالا. حالا راستی میخواید عقد کنید؟ آره. پاشو برو آبجیامو خبر کن تا ما صبونه میخوریم.
لحن مرام خشک و دستوری بود، ولی نمیدونم چه خبر بود که خاتون جرئت نکرد نه بیاره و با اخم از جاش بلند شد و از اتاق زد بیرون. به محض رفتنش مرام لقمه‌ای از نیمرو با نون گرم شده برای من گرفت و به زور هل داد تو دهنم. ارغوان، نگاش کردم. قول میدم خوشوقتت کنم. تا پای جونم پات وای میستم. چطور بهش میفهموندم تو دلم چه آشوبی بپاست. چطور میگفتم توی اون وانفسا به تنها چیزی که فکر نمی‌کنم خوشوقتیه. مرام مظلوم نگام کرد و آروم لب زد. هنوزم دوستم داری؟ جیگرم به حال مظلومیتش سوخت. به حال مردی که به خاطر من زندگیشو به خطر انداخته بود. واسه همین یه لبخند زورکی روی لبم نشوندم و گفتم اگه نداشتم که الان اینجا نبودم. لبخند پر از غمی زد و لقمه دومی رو گرفت و دوباره گرفت جلوی دهنم که از دستش گرفتم و بردم سمت دهن خودش. چقدر دلم میخواست اون صحنه، اون احساس موکول میشد به یه زمان دیگه و یه مکان دیگه، یه جایی که دل هیچ کدوممون پر از غم نباشه و یه وقتی که غم سرریز نشه از چشممون. من عاشق مرام بودم، عاشق همون نگاه مظلوم و پر از احساسش و چقدر دلم میخواست کنارش خوشبخت بشم. ولی آخه مگه میشد؟ چطور میتونستم پشت کنم به اتفاقای افتاده؟ اصلا گیریم که بابک زنده میمون. خود مرام چطور میتونست چشه بنده روی گذشته من؟ تو فکر و خیال غرق بودم که تقی محکمی به در اتاق خورد و چند لحظه بعد خواهرای مرام در حالی که با صدای جیغ جیغ و کل میکشیدن وارد اتاق شده. حال خوششون روی لبای منم لبخند می آورد. دیگه چه برسه به مرام که معلوم بود حسابی هواخواه خواهراشه. یکی یکی صورتامونو بوسیدن و پیشا پیش عقد نکرده رو تبریک گفتن. شاید اگر خاتون و اون نگاه‌های موشکافانش نبود، غرق می‌شدم میون شادی بیشیل پیله خانواده مرام. و حتی برای چند ساعتم که شده بود، فراموش می‌کردم گذشته‌ای رو که این کنه چسبیده بود به پشتم و هر جا می‌رفتم دنبالم میومد. یادم هنوز ظهر نشده بود که مریم و مهتاب مهمون خونه رو مرتب کردن و با هر چیزی که توی خونه هاشون داشتن سفره عقد برای من و مرام چیدن. منم بالای اتاق وایساده بودم و به پارچه ساتن سفیدی که روی زمین پهن شده بود نگاه می‌کردم. آینه شمعدون کهنه‌ای که مهتاب میگفت مال خودشه وسط سفره بود و دور تا دورش شیرینی و میوه و نقل و نبات چیده شده بود. مهتاب کاسه پر از آب و گلبرگایی از گل شمعدونی روی ایوون و جلوی آینه کنار قرآن گذاشته بود. درست روبروی آینه جایگاه عروس و دوماد بود که با پارچه‌ای مخمل سرخ تزیین شده بود. همه چیز ساده و بی‌ریا بود و همین باعث میشد بیشتر از هر چیزی به دلم بشینه و حالمو یکم رو به راه کنه. سن داداش، نمیخوای لباس عوض کنی؟ آقا میگه عاقد ساعت 1 میاد. دیگه چیزی نمونده. توی تمام این مدت مرام عین ساقدوش چسبیده بود به بازوم و حتی واسه یه لحظه هم ازم جدا نمیشد. واسه همینم به جای من اون جواب خواهرش داد. اذیتش نکنید. ارغوان هنوز داغ داره. به پالتو و شال سیاه هم نگاه انداختم. مطمئن بودم حتی خود مامانم از اینکه با این لباس بشینم سر سفره عقد اصلا خوشش نمیاد و شایدم روحش در عذاب باشه. واسه همین گفتم راستش من هیچ لباس مناسبی ندارم. مریم نگاه دلسوزانه‌ای به من و بعد مرام انداخت. الهی قربونت برم. عیب نداره. از لباسای خودم بهت میدم. حرفش تموم نشده مهتاب پرید وسط حرفش. وا، حرفا میزنی یا خواهر؟ عروس روز عقدش لباس دست دوم بپوشه؟ به خدا که شگون نداره آبجی. مرام که معلوم بود حسابی کلافه است گیجگاهش رو با دست فشار داد. دخترا، خاله آتی هیچی تو دکونش نداره؟ نه بابا، اون لباساش راحتیه. مناسب امروز که نیست داداش. من موندم تو چطور از تهران عروس آوردی ولی براش خرید نکردی. مگه میشه؟ با این حرف مهتاب هم من و هم مرام هر دو خجالت کشیده نگاه از هم دزدیدیم. حالا نمیخواد قصه بخورین. بذار ببینم چی کار میتونم بکنم. مهتاب همونجور که میرفت سمت در اتاق به خواهرش اشاره ریزی کرد که نفهمیدم منظورش چیه. بعد از رفتنشون اما مرام نفس راحتی کشید و نشست روی زمین. اوف، خدا رحم کنه. امیدوارم این چند ساعتم بگذره. به خدا حس میکنم هر ثانیه‌اش 1000 سال ارغوان. 1000 سال. فرصت نشد جوابشو بدم. چون درست همون لحظه مریم سرک کشید توی اتاق و ازم خواست دنبالش برم. با اینکه جدا شدن از مرام به هر دومون استرس زیادی وارد میکرد. ولی خب چاره‌ای هم نبود. واسه همین همراه مریم شدم و وارد اتاقی شدیم که تمام زنای خانواده جمع بودن و هر کسی به کاری مشغول بود. یکی داشت صورت اون یکی رو بند مینداخت، یکی داشت آرایش میکرد. خلاصه هر کسی به کاری مشغول بود. با دهن باز نگاهشون میکردم که مریم سقلمه‌ای به پهلوم زد. اینجوری تعجب نکن. یکم دیگه نوبت خودت زن داداش.
یه نگاه به مهتاب که زیر دست زن مراد نشسته بود انداختم و یه نگاه به مریم که با ذوق نگاه میکرد. با اینکه دلم نمیخواست تو ذوقش بزنم، ولی به ناچار دلمو زدم به دریا و گفتم ولی من تازه مادرمو از دست دادم. دست و دلم به این کارا نمیره. اخم ریزی کرد و گفت وا، قربونت برم، عقد کنونته ها. اینجوری میخوای بشینی سر سفره عقد؟ آخه مگه میشه عروسم این شکلی باشه؟ والا که قد خود مرامیش و سیبیل داری. با این حرفش ناخودآگاه یاد حرف بابک افتادم و اخم کردم. حق دارید مریم جون، ولی ترجیح میدم فعلا دست و صورتم نبرم. این حرفو زدم و وای نستادم تا جوابی بده و سری از اتاق زدم بیرون و تقریبا دویدم سمت مهمون خونه. از مرام که دور می شدم حس می کردم بچه‌ایم که تو شلوغی بازار مادرش رو گم کرده. مرام با دیدنم یهو از سر جاش پا شد و گفت چرا رنگت کبود شده عزیزم؟ آبجیم چی کارت داشت؟ به صورت اون نگاه نگرانش چشم دوختم و صورتی لبخند نیمبندی زدم. هیچی، میخواست تو صورتم دست ببره که قبول نکردم. فکر کنم ناراحت شد. با شنیدن حرفم انگاری خیالش راحت شده باشه خندید و گفت ای بابا، ترسیدم دختر. چند دقیقه با مرام تنها بودیم که مهتاب با دست پر اومد توی اتاق. داداش ببین از تو کمد مامان چی پیدا کردم. کت و دامنی که اون زمان از مکه به نیت عروس تو آورده بود. مهتاب با چشمای بهش نشسته کت و دامن قدیمی کرمی رنگی رو جلوی صورت مرام گرفت و خندید. الهی قربونش برم، خدا رحمتش کنه. حتی فکر اینجور روزی رو هم کرده بود. نگاه مرام با حرف مهتاب پر از غم شد. غمی رو که فقط من حس می کردم که درست توی موقعیتی مشابه خودش بودم. مرام کت و دامن رو گرفت و به صورتش نزدیک کرد. نفهمیدم بوسیدش یا بو کشید، ولی وقتی از خودش جداش کرد جای قطره اشکی روی سینه مهر دوزی شده یک کت مونده بود. دل من اما یه حالی شد. یه حالی شبیه به شادی کوچولویی میونه یه دریا غصه. از اینکه همچین یادگاری رو میتونستم توی مهمترین روز زندگیم بپوشم خوشحال بودم. ولی یه بغض لعنتی داشت خفم میکرد. مرام با چشمای تر نگاه پر از تردیدی به هم انداخت. ممنون آبجی، اما خیلی قدیمیه. مدلش از مد افتاده. فهمیدم دردش چیه. ترسیده بود که مبادا ناراحت شده باشم و دلم نخواد همچین کت و دامن دموده‌ای رو تو همچین روز مهمی بپوشم. واسه همین لبخندی زدم و کت و دامن رو از دستش گرفتم. این چه حرفیه مرا؟ قشنگترین کت و دامنیه که تو کل عمرم دیدم. خدا رحمت کنه مادر تو. دروغم نگفتم. به چشمم واقعا قشنگ بود و حتی دموده هم نبود. گرچه مدلش کمی واسه سن من سنگین و زنونه بود. ولی وقتی با خیال اینکه یه روزی خیلی قبل‌تر از این روزا مادر مرام، زنی که اونو زاییده با خیال پوشیدن عروسش این لباسو خریده، سر کیفم می آورد. از مرام خواستم از اتاق بره بیرون تا با کمک مهتاب لباسامو عوض کنم. با رفتن مرام اومدم بلوز سیاهمو در بیارم که مهتاب سرفه‌ای معذبی کرد و گفت میگم زن داداش، الهی قربونت برم. درسته عزاداری، ولی نمیخوای حداقل یه دوش بگیری، یه دستی به تنت بکشی؟ کلافه و مستعسل نگاهی به مهتاب انداختم. آخه ساعت 12 ظهر بود و وقت زیادی نداشتم برای حاضر شدن. رومم نشد بگم نیازی به این کارا نیست و من و مرام داریم توی شرایط سختی عقد میکنیم که هیچ کدومتون خبر ندارین. مهتاب اما این حرف نزدنم رو به پای رضایت هم گذاشت و با یه لبخند پر از ذوق و پس من برم حمامو واسط حاضر کنم. اون لحظه حس غربت و تنهایی عجیب بغضیم کرده بود و به زور جلوی گری کردنمو گرفته بودم. چند لحظه بعد اما من وسط حمام خونه‌ای وایساده بودم که قرار بود تا چند دقیقه دیگه عروسش باشم. با آینه گردی که روی دیوار میخ شده بود نگاه کردم. قطره‌های آب دونه بدونه روی موهام میشست و سر میخورد تا گردنم و تو پیچ و تاب تنم گم میشد که همون لحظه مریم تقیی به در زد. زن داداش، دیر میشه ها، بجم. زیر دوش وایسادم و چشمامو بستم. نیاز داشتم کمی با خودم تنها باشم و به دنیای پیش روم فکر کنم. ولی مگه مجال میدادن؟ ارغوان جان، دیر شدا. ارغوان جانم، دیر شد. این بار صدای مرام بود که تهمایی از نگرانیم داشت. دلم به حالش سوخت و دوش آب و بستم و حوله رو به خودم پیچیدم و رفتم توی رختکن. اومدم. بیرون از حمام صدای کل و دف و شادی به پا بود. قرار بود عروس بشم. امشب عروسی من بود با مردی که عاشقش بودم و من با وجود تمام غم و مشکلاتمون دلم میخواست از امشب یه خاطره خوش برامون بمونه. واسه همین چمدون رو زیر و رو کردم تا یه لباس خوشگل بپوشم، اما هیچی نداشتم. واسه همین همون قدیمی‌ها رو پوشیدم و کمی عطر کل تنم پاشیدم و کت و دامن و تنم کردم.
کمی به تنم گشاد بود و رنگ کرمرسی یادم به صورت پرمو و خستم نمی اومد. ولی پر از حال خوش بود. شال سفیدی که مریم به هم داده بود و روی موهای کوتاه و خیسم انداختم و از رختکن حمام بیرون زدم. مهتاب با دیدنم کل بلندی کشید و مشتی نق روی سرم پاشید. مریم صورتمو بوسید و کفشای سفیدی جلوی پام گذاشت. با تعجب به کفشای نوی پاشنه سسان نگاه کردم که لبخند زد و گفت: به خدا یه بارم پام نکردم زن داداش. یعنی اندازم نشد. گفتم تو قدت بلنده، حتما پاهاتم بزرگ این اندازت میشه. کفشا رو پام کردم و نگفتم پشتی خشک کفش کمی پاهم رو اذیت میکنه. زنی که دف میزد و نمیشناختم. یعنی چند نفری توی اتاق بودن که هیچ کدومو نمیشناختم. معلوم بود بابا علی هیچ توجهی به صحبتای مرام نداشته و کار خودشو کرده و چند تایی مهمون دعوت کرده. اما میون جمعیتی که با ذوق به عروس مرام نگاه میکردن، یه جفت چشم عسلی بود که ازش زهر میپاشید. خاتون با چنان نفرتی نگاه میکرد که ته دلم خالی میشد و یه احساس شومی به هم دست میداد که نمیدونستم واسه چیه. مهتاب چادر عروس رو روی سرم انداخت و زیر بغلمو گرفت و از لابلای جمعیت بردم سمت مهمون خونه. اون لحظه‌ای که بالای سفره عقد روی تشک مخمل قرمز نشستم و نگاهم با آینه وسط سفره افتاد، داغ دلم یهو تازه شد. من داشتم توی غریب‌ترین حالت ممکن عروس می‌شدم و اگه اون مردی که قرار بود به عقد شر بیام عشقم نبود، میشد این لحظه رو بدترین و غم‌انگیزترین لحظه زندگیم دونست. قطره‌های اشک بی‌محابا تا پشت پلک چشمم اومده بود که بوی عطرش و گرمای تنش که چسبید به تنم متوجه شدم کنارم نشسته و تونستم اشکا رو پس بزنم. خوبی عزیزم؟ چادر روی صورتم بود و مرام تلاش میکرد از تو آینه نگام کنه. عین خودش از تو آینه نگاش کردم. کت و شلوار مشکی پوشیده بود با پیراهن سفید و یک کراوات سرمه‌ای. موهاشم از تمیزی برق میزد. مطمئن بودم مرامو هم فرستادن حمام. همونطور که تو آینه مرامو برانداز میکردم، بغض اجازه نداد حرفی بزنم. واسه همین سکوتمو گدید، دستشو آروم آورد زیر چادر و دستمو گرفت. گل ارغوانم. آروم دستشو فشار دادم تا بفهمه حالم خوبه و درست همون لحظه 10-15 تایی مرد یا الله گویان وارد اتاق شدن که بابا علی و عاقدم جزشون بودن. نمیدونم چرا میون جمعیت دنبال مراد گشتم، اما خدا رو شکر نبود. واسه همین سعی کردم فکرشو از سرم بیرون کنم و به مادرم فکر کنم. عاقد با صدای بلند حرف میزد که من هیچ توجهی به حرفاش نداشتم، چون دلم میخواست اون لحظه با مامانم حرف بزنم. مامان، هستی؟ مطمئنم که هستی. از مرام خوشت میاد مامان؟ میدونم که خوشت میاد. مامان، واسم دعا کن. دعا کن از اینجا به بعد زندگیم بهتر از قبلش باشه. مامان، تو به خدا نزدیکی. ازش بخوان نذاره بلای سر بابک بیاد. تو خیالم با مامان حرف میزدم که صدای جیغ جیغوی خاتون خیالاتمو به باد داد. عروس خانم خسته یه راهه. حتما خوابه. هر خنده‌ای که پشت بندش سر داد با صدای مریم قطع شد. عروسمون نازش زیاده. زیر لفظی میخواد. تازه فهمیدم عاقد منتظر اجازه منه تا عقدو جاری کنه. مهتاب کنارم زانو زد و دست چپمو توی دستش گرفت و انگشتر نقره با نگینی عقیق از توی انگشت خودش در آورد و توی انگشت حلقه من نشوند و زیر گوشم پچ زد. انگشتر مامانه. برازنده ی عروس مرام. پلک زدم و قطره اشکی چکید روی گونم. و اینطور شد که بعد از 3 مرتبه خوندن خطبه بالاخره با بغضی که گلومو میفشرد یه بله آروم گفتم که اگر پشتبند اون بله ساده و آروم صدای کل کشیدن پی در پی زنای مجلس بلند نمیشد، حتی شک میکردم به اینکه عاقل صدامو شنیده باشه. مرام همون لحظه دستمو محکم فشار داد. انگار میخواست بهم بفهمونه که همیشه کنارمه و دلم بهش قرص باشه. چند دقیقه بعد خطبه برای مرام هم جاری شد و حالا نوبت اون بود که جواب بله رو بده و اون درست برعکس من با صدایی بلند که از شدت ذوق و بغض میلرزید بله پر آب و تابی گفت. مرام یادش به حضور روح مادرش بود و از بابا علی اجازه گرفت و اون لحظه من کمی شرمنده و خجل شدم از این همه سادگی خودم، از اینکه حداقل از روح مادرم اجازه نگرفتم که همون لحظه چشمم با آینه افتاد و نگاش کردم. داشت نگام میکرد. کاش همه چیز همینقدر ساده و بیالایش پیش میرفت. کاش مرام همیشه همینقدر عاشق و صادق میمون. اون وقت من قول میدادم دیگه هیچ وقت چشمم پی مال و منال کسی نباشه و به لقمه نون خشکی کنارش راضی باشم. اونقدر این مدت عذاب کشیده بودم که حاضر بودم با مرام توی همین روستا زندگی کنم ولی آرامش داشته باشم. چند لحظه بعد با صدای عاقد مرام دستمو بل کرد و از روی تشک بلند شد و رفت پیش بابا علی و عاقد تا دفتر رو امضا کنه.
باورم نمیشد که دیگه تنها نبودم. باورش برام سخت بود که حالا دیگه من ارغوان زن مرام بودم. توی اتاق همه‌ای به پا بود که من متوجه هیچی نمیشدم. چند لحظه بعد مرام کنارم نشست و خودکار رو به دستم داد. بیا قربونت برم. بخون و امضا بزن. گیج و گنگ به دفتر نگاه کردم و تا خواستم امضا بزنم سری مانعم شد. اول بخون عزیزم. کلافه سر تکون دادم. مگه مهمه؟ دیدم همه عروسا تونتون امضا میزنن. اخ میکرد و سرشو به سرم نزدیک کرد و بیخ گوشم گفت شاید باقی عروسا سواد ندارن. تو که داری عزیزم. بخون ببین داری چی رو امضا میزنی. نفسمو محکم بیرون دادم و سرسری هر جایی رو نشون میداد خوندم و بدون اینکه اهمیت بدم امضا زدم. چه اهمیتی داشت اینکه بدونم نباید بدون اجازه مرام درس بخونم یا سر کار برم و سفر کنم. اصلا مگه مهم بود حضانت بچه‌هام با کیه؟ فقط به قسمت مهریه که رسیدم با دقت بیشتری خوندم. یه جلد کلام الله مجید و 2 شاخه نبات و یه سفر مشهد و نیم دنگ از باغ انار. یاد مراسم مهربرون دختر دایی ابوذر افتادم که 2 شب پیش از جشن عقدش بود و چقدر دایی توی مجلس هرس و جوش خورد تا تعداد سکه‌های مهریش بیشتر از 50 تا بشه و پدر داماد قبول نمی‌کرد. حتما چیز مهمی بود که دایی اونقدر پیگیرش بود. ولی واسه من هیچ نشونی از سکه طلا توی مهریم نبود. چون اصلا پدری نداشتم که شب قبل از عقدم بخواد هرس بخوره و حرفشو به کرسی بنشونه. نگاهمو از دفتر گرفتم و دوختم به مرامی که با دقت نگاه میکرد. همین نیم دنگ باغ هم صدقه سری مرام داشتم و معرفت بی حد و حسابش. سکوتمو که دید گفت راضی هستی عزیزم؟ میخوای بگم بابا علی یه دنگ کنه؟ به خدا سهم من کلاً یه دنگه. اما همون یه دنگم فدای یه تار موت. سر تکون دادم و بدون حرف امضا زدم. مرام با لبخند دلنشینی دفتر رو گرفت و از پیشم رفت و من به همین سادگی شدم عروس خانواده‌ای که هیچ شناختی ازشون نداشتم و تنها امیدم خود مرام بود. مراسم عقد که تموم شد، عاقد و باقی مردا از اتاق رفتن و فقط بابا علی موند و مرام. هنوز شادو روی صورتم بود که مرام کنارم ایستاد و زنی از میون جمعیت شروع کرد با آواز خوندن. اونم با چه صدایی که انگار از خود بهشت می اومد. ترانه شاد بود ولی بغض کهنه من شکست و اشکم سرازیر شد. مرام با خنده چادرمو برداشت و با دیدن صورت خیسم لبخند روی لبش ماسید. دلم نمیخواست کامش بیشتر از این سر بشه. واسه همین با پشت دست تون اشکامو پس زدم و لبخند زدم. ولی صورت مرام دیگه مثل چند لحظه قبل خندون نبود. پیشونیمو آروم بوسید و لب زد. خیلی میخوامت گل ارغوانم. خیلی زیاد. قد جونم بیشتر. آخ که وقتی اینجور صدام میزد حالم دگرگون میشد. اما تو اون شرایط دوباره یاد مامان و عشق ناکامش به جونم افتاده بود و به زور میتونستم بغضم و فرو بخورم. سرم پایین بود و خیالم پی مامان امیرعلی پر میکشید که مرام دستشو آورد سمت گردنم و گردن بند ظریفی دور گردنم انداخت که فقط سردی زنجیرشو حس کردم و چیزی ندیدم. مبارکت باشه عزیزم. این اون روزای اولی که شناختمت خریدمش. طلا نیست ولی قول میدم یه روز طلاشو برات بگیرم. چون لیاقتت بیشتر از این چیزاست. کاش داشتم سر تا پاتو طلا میگرفتم. دلم به حال مظلومیتش کباب بود. دست بردم سمت زنجیر ظریف دور گردنم و پلاکی که افتاده بود روی استخوان ترقوامو بالا گرفتم و نگاش کردم. طرح قلب ظریف بود که یه گوشش یه شکوفه کوچیک نشسته بود. اونقدر قشنگ و ظریف بود که ذوق زده نگاش کردم. وای مرام، خیلی قشنگه. خیلی دوستش دارم. از دیدن ذوقم چشماش برق زد. هنوز نگاه ذوق زده و سرمستمون خیره به هم بود که صدای بابا علی بند نگاهمون رو برید. بابا جان، اگه دل بکنی از این دلبر دیرینت، ما هم فرصت میکنیم یه هدیه‌ای به نوعروسمون بدیم. شرمنده کمی ازش فاصله گرفتم و سر به زیر انداختم. مرام با خنده محجوب که مخصوص خودش بود چند قدمی عقب رفت تا پدرش بیاد بالای سفره و هدیه‌شو بده. من تموم عمرم حسرت مهر پدری به دلم نشسته بود و حالا بعدم نمیومد تموم اون جاهای خالی رو با مهر بابا علی پر کنم. پیرمرد دست انداخت پشت سرم و فرق سرمو بوسید. منم خم شدم و به زور دستشو بوسیدم. خنده از روی لبش کنار نمیرفت. به خاتون که کنارش ایستاده بود اشاره کرد تا هدیه‌شو بیاره. نگاش کردم. آرایش ملیحی داشت، اما چادر رنگی روی سرش اجازه نمیداد لباسشو ببینم. مبارکتون باشه. به دست کلید توی دستش نگاه کردم. خاتون که نگاه پرسشگرمو دید به زور پوزخندی زد. بابا علی به همه پسراش سر عقد خونه داده.
اینم سهم مرامه. یه خونه نقلی ته همین کوچه. البته بعید میدونم شما دهات نشین بشی. توی اون اوضاع احوال هیچ هدیه‌ای به چشمم نمی اومد جز خونه‌ای که کلیدش برای من باشه و خودم خانومش باشم. عیب نداره بابا جان. تو بچه یه شهری. طبیعیه نتونی اینجا بمونی. اگه نخواستی بمونی میتونی بفروشیش و بری. با این حرف بابا علی چنان ولوله‌ای توی اتاق به پا شد که بیا و ببین. از بحثی که ما بین عروسا و خاتون افتاده بود فهمیدم که انگار فروختن خونه‌ای که بابا علی سر عقد به هر کدوم از پسراش داده خلاف رسم خانوادگیه. و حالا با این حرفی که بابا علی زده بود همه شاکی شده بودن. مرام اما برای خلاص شدن از اون وضع داد زد: خانوما خواهش میکنم بسه. خیالتون راحت. من همینجا میمونم. بعد نگاهی به من انداخت و پرس زد که یعنی فعلا چیزی نگو. شاید خیال میکرد زندگی کردن توی اون روستا و اون خونه واسه من سخته و غیر قابل تحمل. اما خبر نداشت من از خودم بود. از خودم بود توی اون خونه دور از هرچی آشوب و پستی بلندیه بتونم یه زندگی آروم داشته باشم. گرچه اونجا هم خاتون دست از سر ما بر نمی داشت. زنی که نامادری شوهرم بود، ولی دیدم که چه نفس راحتی کشید وقتی ته دلش قرص شد از نرفتن ما از اون روستا. بعد از اون حرف مرام تقریبا همه آروم گرفتن و یکی یکی اومدن و هدیه هاشون رو بهمون دادن و تبریک گفتن. کل هدیه ها پول نقد بود، چون عقدمون یهویی شده بود و هیچ کسی آمادگی طلا خریدن نداشت. کادو دادن و تبریک گفتن که تموم شد، بابا علی با خاتون و دخترا سپرد سفره ناهار رو حاضر کنن. از اینکه قرار بود اتاق خالی بشه و بالاخره با مرام تنها بشم خیلی خوشحال بودم. آخرین کسی که از اتاق بیرون رفت مریم بود که یه چشمک ریز به داداشش زد و در و محکم به هم کوبید و حالا دیگه من مونده بودم و مرام. مردی که من شبا و روزا کنارش تو خونه‌ای تنها زندگی کرده بودم. ولی حالا که زنش شده بودم نمیدونم چرا ازش خجالت میکشیدم و قلبم چنان به دیواره سینم میکوبید که انگار میخواست بزنه بیرون. گل ارغوانم. نگاهم به دست کلید توی مشتم بود و با خودم گفتم کاش میشد بهش بگم دیگه اینجوری صدام نکنه. آخه قلبم یه جوری میریخت که اصلا تا پیش از اون تجربهش نکرده بودم. بی هوا دست آورد چونمو گرفت و به زور سرمو بلند کرد. پشیمونی جون دلم. به چشمای معصومش خیره شدم و گفتم نه اصلا اینطور نیست مرا. اگه مامانم بود، اگه اون بلا سر به سر حاجی نیومده بود، میتونستم بگم الان که اینجا و کنار تو هم حس میکنم خوشبخت ترین دختر دنیا. لبخند تلخی روی لباش نشست. یعنی میخوای بگی اون اشکا اصلا واسه این نبود که یه لباس عروس خوشگل تنت نیست و یه سفره عقد درست و حسابی جلو رود نچیدن؟ لبامو ورچیدم و گفتم به خود تو منو بد شناختی مرا. هنوزم به چشمت یه دختریم که حاضر واسه خاطر پول هر کاری بکنه. ولی به خدا من به خاطر مامانم. انگشتش آروم روی دهنم گذاشت و اجازه نداد حرفمو ادامه بدم. ارغوان جانم، تو رو خدا انقدر بیل ننداز اون گذشته یه کوفتی. بذار یادم بره چی از سرمون گذشته. حالش یهو جوری زار شد که کاملا مشخص بود چه عذابی میکشه تا فراموش کنه چه روزایی از سرمون گذشته. گذشته‌ای که به نظر من هنوزم دنبالمون میومد. حالا هر چقدرم که سعی داشتیم ازش فرار کنیم. واسه همین گفتم مگه میشه فراموش کرد آخه؟ مرا مگه یادت رفته ما چرا فرار کردیم اومدیم ده؟ ما آدم کش. ترسیده نگاهی به در انداخت و وقتی خیالش کمی راحت شد با اخم نگام کرد. ارغوان جانم، خواهش میکنم نذار بیشتر از این آرزوهام نقشه برآب بشه. با این حرفش یهو کل تنم خیس عرق شد و شرمنده نگاش کردم. حق داشت. تمام این بلاها به خاطر من سرش اومده بود و حالا حتما این مراسم عقد اصلا شبیه رویاهاش نبود. ببخشید عزیزم که به خاطر من داری پا میذاری روی تمام آرزوهات. نفس عمیقی کشید که بی‌شباهت به آه نبود. دلم میخواست وقتی به هم بله میگی بهترین لباس عروس شهر رو تنت ببینم. دلم میخواست برام آرایش کرده باشی و موهاتو. به موهام که رسید چشماشو محکم روی هم فشار داد و چند لحظه‌ای مکث کرد. راستی من چجوری قراره فراموش کنم؟ اصلا این لامصبا کی قراره بشن مثل روز اول؟ کی قراره اونقدر بلند بشن؟ از شدت بغض لب ورچیدم. یعنی انقدر سه شدم که حتی دلت نمیاد نگام کنی مرام؟ واسه همین چشماتو بستی؟ یهو چشم باز کرد و با تعجب نگام کرد. نه عزیزم، نه اصلا. خیلی هم بهت میاد. ولی خب من عاشق اون موهات بودم. اون شب تو قالیشویی. و درست بدترین جای ماجرای ما همین بود. همون جایی که حتی پشت خاطرات خوشمونم
خاطرات تلخ و زهردار غایب شده بود. با سکوتش و ادامه ندادن اون جمله که دلیلش رو میدونستم بغضم شکست. چنان غمی بی هوا بینمون نشست که هیچ کدوم توان بلند کردن و دور کردنش رو نداشتیم. واسه همین مرام کلافه از جا بلند شد و رفت سمت در اتاق و اینکه انگار کسی صداش زده رو بهونه کرد و رفت. ناامید به در بسته و اتاق خالی نگاه کردم. چطور قرار بود از پس این زندگی بر بیام؟ از پس مرد غیرتمندی مثل مرام با گذشته نچندان پاک. چرا حس می‌کردم اشتباه کردم که زنش شدم و نباید طعم این وسط میدادم؟ چرا یهو همه چیز به چشمم تیره و تار شد؟ اون لحظه که با تمام وجود به حقیق افتاده بودم، خدا رو شکر کردم که هیچ آرایشی ندارم و میتونم با خیال راحت دلی از عزا در بیارم. نمیدونم چقدر تنها موندم، ولی میدونم اونقدر گریه کردم که دماغم باد کرده بود و چشمام حسابی سرخ شده بود که مرام به همراه خاتون برگشت. او نشستی آبغوره میگیری؟ منو باش. گفتم دوتایی خلوت کردین تو اتاق و سر ما خبر میارین یه نبه تو راه داریم. تا اینکه شازده رو تو حیاط دیدم و فهمیدم از این عروس ما آبی گرم نمیشه. دختر، از من به تو نصیحت. بچسب به شوهرت که از دستت میره ها. حس کردم حرفاش به ظاهر نصیحت ولی در اصل کنایه است. مرام با حق سینی رو از دستش گرفت. شما لازم نکرده نگران زندگی ما باشی. ما خودمون بلدیم با هم کنار بیایم. خاتون پشت چشمی نازو کرد و از اتاق رفت. مرام در و پشت سرش با پا به هم کوبید و سینی به دست اومد کنارم نشست. همچنان نگاهش رو ازم می‌دزدید. ولی دیگه خبری از اون اخمی که موقع رفتن از اتاق روی پیشونیش نشسته بود نبود. نگاهی به محتویات سینی انداختم. سرش پلو با مرغ بود و سبزی تازه و ماست و ترشی و چنان بویی داشت که آب دهنم و قورت دادم و خجالت رو کنار گذاشتم و قاشق و چنگال دستم گرفتم و با عجله قاشق رو پر کردم و تا خواستم سمت دهنم ببرم یهو یاد زندایی محبت افتادم که همیشه اولین قاشق غذا رو خودش با دست خودش توی دهن خاندایی میذاشت و بی فکر قبل از اینکه خجالت مانعم بشه قاشق رو بردم جلوی صورتش و منتظر نگاش کردم. جوری از این حرکتم جا خورد که خندم گرفت. بعد درست شبیه به یه بچه دهنش رو باز کرد تا من قاشق غذا رو وارد دهنش کنم. اون لحظه که مرام با لبخند و رضایت نگام کرد، حس کردم میتونم افسار اون زندگی رو دستم بگیرم و شاید بتونم گذشته خراب پشت سرم و دوباره از نو بسازم. نهارمون رو تقریبا توی سکوت خوردیم. ولی همین که دیگه هیچ کدوم اخم و غمی توی نگاهمون نبود واسم کافی بود. بعد از نهار که تقریبا دیگه عصر شده بود، مرام ازم خواست باهاش برم مهمون خونه تا از همه تشکر کنیم. چادرم رو روی شونه ها انداختم و شونه به شونه مرام در حالی که 5 تا انگشت دستم قفل شده بود توی انگشتاش راهی مهمون خونه شدم. کل خانواده اونجا دور هم نشسته بودن. بابا علی بالای اتاق نشسته بود و مردای خانواده دورش و با کمی فاصله زن دور هم نشسته بودن و پش می‌کردن. قبل از همه مهتاب متوجه ورودمون شد و با کلیک بی هوا کشید همه رو از جا پرون. با خنده و خجالت سر به زیر انداختم. بیا بابا جان، بیا پیش خودم بشین، بذار عروستم بره پیش دخترا. مرام اما دستمو محکم‌تر گرفت و گفت آقا جون، ما اومدیم ازتون تشکر کنیم و بریم خونه خودمون. آخه هم من هم ارغوان خسته راهیم. با این حرف مرام نمیدونم چرا یهو جو اتاق جوری سنگین شد که حس کردم همین الاناست که بابا علی داده بلندی سرش بزنه و از بی‌ادبی شاکی بشه. ولی برعکس، بابا علی چنان قهقهه‌ای سر داد که از بلندی صداش بند دلم پاره شد. ای پدر سوخته، تو پدر منو در آوردی تا کلید اون خونه رو صاحب بشی. برو بابا جان، برو که مبارکت باشه. متوجه منظورش نشدم، ولی لبخند روی لبای مرام میگفت منظور بدی نداشته. با خنده و خوشرویی از همه تشکر کردیم و زیر نگاه‌های خیره و پر از کینه خاتون از خونه پدری مرام زدیم بیرون. در حالی که دستم توی دستش بود، نگاهم روی تک تک خونه‌های کوچه میچرخید. کوچه باریک بود و 3 تا خونه دیگه به جز خونه پدری مرام داخلش بود. با ذوقی وصل نشدنی به تک تک درو نگاه کردم و تا خواستم از مرام بپرسم کدوم در خونه ماست، به در کوچیکی که ته کوچه بود اشاره کرد. اونجاست عزیزم. از ذوقم از نگاهم قابل تشخیص بود. با قدمای بلند و کشیده دست مرامو کشیدم تا زودتر برسم به خونه‌ای که همیشه آرزوشو داشتم. جلوی در سبز رنگ ایستادم، صدای گرمش تو گوشم پیچید. کلید بنداز عروس خانومم. مشتمو وا کردم و دست کلیدی که حسابی توی چنگم خیس خورده بود و با 2 انگشت گرفتم و توی قفل فرو کردم. در که باز شد پیش چشمم حیاتی ظاهر شد که تقریبا خشک و خالی بود. تنها چیز زنده اون حیات درخت کاج کوچیک و کوتاهی بود که سبز مونده بود. غصه نخوری جون دلم.
اگه بخوای همه این باغچه‌ها رو برات گل میزنم. به باغچه خشک دور تا دور حیاط نگاه کردم و دست آخر نگاهم میخ حوضچه کوچیکی شد که رنگ آبیش زیر برف و بارون زمستونای گذشته حسابی مات و کم رنگ شده بود. ولی هنوزم توان اینو داشت که سر ذوقم بیاره. واسه همین دستامو با ذوق به هم کوبیدم و گفتم باید اون حوضم رنگ بزنی. صدام از شدت ذوق چنان زنگی داشت که حتی مرام رو هم سر ذوق آورد. به روی چشم ارغوان خانومم. حالا بریم تو. دستمو گرفت و کشوندم سمت ایوون کوتاه جلوی ساختمون و تقریباً کشون بردم سمت خونه. همون لحظه فکر جهازه نداشتم، این برق از سرم گذشت. جهازی که باید می آوردم و این خونه رو باهاش پر می کردم. جهازی که نه خودش بود نه پولش. اما در کمال تعجب وقتی در ساختمون باز شد، خونه نقلی و کوچیکی که پیش روم بود فرش داشت با تمام جزئیات لازم. گرچه فرش و وسایل کهنه و قدیمی بود، ولی مهم این بود که خونه لخت نبود. اینا اسباب اساسیه مادرمه. خاتون وقتی اومد خونه آقام همه اساس خونه رو نو کرد و قصد داشت اینا رو ببخشه به این و اون که من نذاشتم. درسته کهنه و قدیمیه، ولی یادگار مادرمه. بعضیاشو حتی یادمه که مادرم با چه ذوقی می‌خرید و چه جوری نگهداری می‌کرد. دور اتاق بزرگی که سالن خونه بود چرخیدم و به تلویزیون رنگی کوچیک روی میز چوبی که زیر رو اندازه توری دستباف قایم شده بود دستی کشیدم. کار خوبی کردی عزیزم. کاش مامان منم یه خونه داشت که میتونستم از اسباب و اساسیاش اینجوری نگهداری کنم. در حالی که لبخند میزد به هم نزدیک شد و روی سرمو بوسید. خدا رو شکر که بدت نیومد عزیزم، وگرنه نمیتونستم باید با این اساس چیکار کنم. حالا بیا بریم باقی جاها رو بهت نشون بدم. سالن خونه 2 تا در داشت که یکیش رو به ایوون باز میشد و اون یکی رو به راهروی باریکی که توش 2 تا اتاق خواب و آشپزخونه. حمام و توالت و انباری اون سر حیاط بود. آشپزخونه کوچیک بود و فقط یه یخچال کوچیک و یه گاز 3 شعله داشت. کابینتاش فلزی سبز رنگ بودن و هیچ خبری از میز و صندلی ناهارخوری نبود. اما همین که قرار بود خانم این خونه و صاحب اون اجاق باشم واسه من کافی بود و به اندازه کافی سر ذوقم می آورد. بعد از دیدن آشپزخونه و اتاق اول که اتاق کوچیک بود و جز مشتی رخت خواب روی هم تلمبار شده چیزی داخلش نبود، به اتاق خواب دوم رسیدیم که از قرار معلوم اتاق خواب ما بود. رخت خواب 2 نفره وسط اتاق پهن شده بود با لحافی که به شدت به چشمم آشنا می اومد و گلبرگای سرخ شمدونی پرپر شده روی لحاف که هر لحظه به یادم می آورد که جماعت نشسته تو مهمونخونه بابا علی منتظر چه اتفاقی بودن. واسه همین آب دهنمو با ترس قورت دادم و به چمدون مرام که کنار دیوار گذاشته بودنش نگاه کردم و گفتم میشه بری بیرون تا لباسمو عوض کنم؟ به این زودی؟ واسه لااقل یه عکس یادگاری از امروز داشته باشیم عزیزم. اینو گفت و با ذوق قدم برداشت سمت کمد چوبی کنج دیوار. درش رو باز کرد و تون تون لابلای وسایل دنبال چیزی گشت. متعجب نگاش میکردم که بالاخره پیداش کرد. دوربین عکاسی کوچیک سیاه رنگی که قرار بود تنها عکس یادگاری روز عقد و عروسیمونو ازمون ثبت کنه. خیلی خوب عروس خانومم. کجا وایسیم؟ خندیدم و گفتم تو حیاط جلوی اون درخت کاج. خندید و دستمو گرفت و با ذوق کشوندم سمت حیاط. خورشید در حال غروب نور نارنجی رنگی پاشیده بود به تمام جزئیات حیاط و از اون حال مرده درش آورده بود. جلوی کاج کوتاه ایستادیم و مرام دست دور گردنم انداخت و با دست دیگه‌اش دوربین رو به خودمون گرفت. بگو سیب. لبخند زدم و خودش با حالت مسخره‌ای در حالی که آوای سیب گفتنش قطع نمی‌شد دکمه رو چند باری فشار داد. خیلی خوب. حالا شالو چادرتو بنداز زمین. بذار یکی هم اینجوری بگیریم. تا اومدم مخالفت کنم خودش شالو چادرمو کشید و انداخت روی ایوون و این بار دست دور گردنم انداخت و به حالت خفه کردن صورتمو گرفت و لباشو روی لپم گذاشت و فشار داد. از این کارش خندم گرفت و درست همون لحظه فلش دوربین چند باری خاموش و روشن شد و زندگی من و مرام با همون مراسم عقد کوچیک و چند تا دونه عکس ساده کنار تک درخت کاج وسط حیاط خونمون شروع شد. عقدی که فکر می‌کردم فقط یه عقد ساده است، اما انگار شروع زندگیمون بود، شروع پیوند زناشویی بینمون. چند لحظه بعد برگشتیم تو خونه و مرام قول داد تو اولین فرصت عکس‌ها رو چاپ کنه و من در حالی که هنوز لبخند به لبم بود رفتم سمت اتاق تا لباس عوض کنم و مرام رفت سمت سالن تا تلویزیون رو روشن کنه و اگر تنظیم لازم داره دست به کار بشه. در چمدون رو باز کردم و لابلای لباسام دنبال لباسی گشتم که مناسب یه نوعروس باشه، ولی دریغ از یه لباس درست. همه بلوز و شلوار بودن
که یکی از اون یکی گشادتر و بدقواره‌تر. دست آخر تصمیم گرفتم تا زیر همون کت و دامن و با تنها شلوار کرم رنگی توی چمدونم تنم کنم. شلوارم جذب بود و تاپم ساده، اما خب یقش باز بود. با عینه‌ای توی در کمد نگاه کردم. به نظرم با اون موهای پسرونه هیچ جوره نمیتونستم دلبری کنم و دل از تازه دامادم ببرم. ولی چاره چی بود؟ کلافه دستی زیر موهام فرو کردم تا کمی پف بشن و چند تا نیشگونم از گونه‌هام گرفتم و سر انگشت جفت سبابه هام رو کمی تف زدم و به مژه و ابروام کشیدم تا به خیال خودم کمی خوشحالت و مرتب بشن و دست آخرم دستی به گردنبند روی سینم کشیدم که عجیب به پوست سفیدم می اومد. که همون لحظه صدای مرامو شنیدم. گل ارغوانم چای میخوره؟ لبام به پهنای صورتم کش اومد و گفتم بی زحمت. نفس عمیقی کشیدم و در حالی که قلبم حسابی به تپش افتاده بود راه افتادم سمت آشپزخونه و سعی کردم کمی ناز و اشوه به رفتارم اضافه کنم. مرام پشت بهم پای گاز وایساده بود و در تلاش بود شعله اجاق رو روشن کنه که انگار سنگینی نگاهمو حس کرد که چرخید سمتم و چنانی با دهن باز زل زد بهم که یهو خندم گرفت. میدونستم نه لباسم چندان چنگی به دل میزنه، نه آرایشی دارم که بتونه اونجوری نگاهش رو میخه جذابیتم بکنه. ولی مرام شعور داشت و میفهمید با دست خالی نوعروسش تموم تلاشش رو کرده تا اون لحظه و اون شبو برای جفتمون خاطر انگیز بکنم. با دیدنم کبریتو پرت کرد روی زمین و گام بلندی برداشت و بی هوا بغلم کرد. دستاشو دور کمرم حلقه کرده بود و منو به خودش فشار میداد. آخ دختر، راستی بوی شکوفه ارغوان میدی. من حتی نمیدونستم شکوفه ارغوان چه بویی میده. بی هوا درست روی گردنبندم رو نرم و آروم بوسید. دست با چه نگاهی به دور و برم انداختم و بی فکر لب زدم. چای خوش داریم؟ خندید و سرشو بلند کرد. آره، اما تو برو بشین، من درست میکنم. به زور از حصار دستاش بیرون اومدم و پسش زدم. خواهشاً از آشپزخونه من برو بیرون مرام خان. بذار کارمو بکنم. قطعاً از این حرفم خوشش اومد که اونجوری قهقه زد و چند قدمی عقب رفت و به دیوار تکیه داد و دست به سینه زل زد بهم. پشتم بهش بود و داشتم تمام تلاشمو میکردم تا زیر کتری رو روشن کنم بدون اینکه بخواد دستم بلرزه. ولی مگه میشد؟ رنگ نگاه مرام به وضوح تغییر کرده بود. رنگی که تا اون روز ندیده بودم و حالا هر بار که زیر چشمی نگاش میکردم متوجه میشدم که داره سر تا پامو چنان خریدارانه نگاه میکنه که دلم میخواست از خجالت آب شم. اما حالا چرا اینقدر هول کرده بودم نمیدونستم. ارغوانم، جان سلامت عزیز دلم. میگم یه وقت این ریختی نری تو حیاط و کوچه ها. اینجا روستاست و زندگی یکم سخته. شبیه به شهر نیست. خندیدم و با یخم سوری چرخیدم سمتش. والا ما تو شهرم این ریختی تو کوچه و حیاط نمیرفتیم مرام خان. اونا که این ریختی میرن بیرون از ما بهترونن. ناخواسته بهش دیگه انداخته بودم و اونم خوب منظورمو گرفت که خندید. اگه از تو بهتر بود که الان جای تو اینجا وایساده بود. از تصور نازی و ایستادنش پای اون گاز توی اون آشپزخونه قهقه زدم و مرام خیال کرد که از اون حرفش خوشم اومده که دوباره بغلم گرفت و بردم سمت سالن. تلویزیون روشن بود و شبکه یک داشت یه فیلم قدیمی نشون میداد. کنار هم روی تشک نشستیم و من سرم رو روی شونش گذاشتم و آروم لب زدم. کاش این آرامش و حال خوبمون همیشگی بود مرام. خوب هست جونم. چرا یه جوری حرف میزنی انگار همین فردا قراره بمیرم؟ با آرنجم محکم به پهلوش کوبیدم. این حرفا یعنی چی؟ منظورم بابکه. یهو خیز برداشت و نشست جوری که مجبور شدم سر از شونش بردارم. خواهش میکنم ارغوان. خواهش میکنم دیگه اسم اون عوضی رو به زبون نیار. نمیخوام شب عروسیم به خاطرش سر بشه. لااقل یه امشبو به من بدهکاری. بذار یه خاطری خوش ازش برامون بمونه عزیزم. با اینکه لحن تند و تلخش کمی به مزاقم خوش نیومد. ولی حقو بهش دادم و سعی کردم زبون بدهم بگیرم و چیزی نگم که مبادا کاممون بیشتر از اون تلخ بشه. باشه یه آرومی گفتم و پا شدم. من برم چای بیارم. وارد آشپزخونه که شدم قطری اشکی سمش که پشت پلکم بود چکید روی گونم. زندگی من به طرز عجیبی بعد از رفتن مادرم شده بود تلفیقی از غم با هر حس دیگه‌ای که داشتم. غم و شادی، غم و ترس، غم و دلتنگی، غم و ذوق. غم پای ثابت تموم احساساتم بود و بعید میدونستم دیگه روزی برسه که بتونم حس شادی و شوق بدون غم و تجربه کنم. بعد از کمی گشتن یه سینی پلاستیکی و 2 تا استکان و قندون پر از قندی که از توی کابینتا پیدا کرده بودم و برداشتم و همراه قوری برگشتم پیش مرامی که دیگه کت و شلوار و پیراهنش رو در آورده بود و
با زیرپوش و شلوار راحتی درست شبیه یه مرد ایرونین نشسته بود پای تلویزیون. هوا دقت زور زده بود به تبلیغ پودر ماشین لباسشویی. البته معلوم بود فقط نگاهش اونجاست و ذهنش هزاران کیلومتر اون طرفتر. کنارش نشستم و 2 استکان رو پر کردم از چای، ولی مرام همچنان محو تلویزیون بود و اصلا انگار متوجه حضورم نشده بود. واسه همین دستم رو روی رون پاش گذاشتم و کنار گوشش رو بوسیدم. مرام خان، فکرت کجاها پرسه میزنه؟ تکون ریزی خورد و سرچرخون سمتم و جوری مات و مبهوت نگام کرد که انگار باورش نمیشد اون بوسه کار من باشه و گفت کجا رو دارم غیر از تو خانوما؟ صورتش مماس صورتم بود و حرم گرم نفساش رو حس می‌کردم. آروم رو که بینیشو گاز گرفتم و گفتم این خودمم که اینجا. لازم نکرده تو خیال دنبالم بگردی. قشقش خندید و بغلم کرد و خودشو انداخت روی تشک که منم ناخودآگاه افتادم روش. بهت نمیومد اینقدر شیطون باشی ارغوان خانم؟ آروم گفتم مگه آخه چند بار شوهرم بودی و کنارم نشستی تا بفهمی چقدر شیطونم؟ چشماش از ذوق برق زد. معلوم بود از این حرفم حسابی خوشش اومده. نه، مثل این که زرنگم هستی. بعدم چرخید و انداختم روی تشک و این بار خودش خیمه زد روم. وقتی روی زمین دراز کشیدم و مرام جفت آرنجاشو 2 طرف صورتم گذاشت، تازه فهمیدم چقدر نسبت به هیکل 4 و مردونه ظریف و لاغرم. چند لحظه‌ای نگاهش روی اجزای صورتم در گردش بود و جوری نگام می‌کرد که عشقو از چشماش میتونستم به راحتی بخونم. ارغوان، خیلی میخوامت، اما اگه آماده نباشی بازم صبر میکنم. نگاش کردم به چشمای خوشحالتش، به اون صورت زاویه دار و بازوهای برهنش. پوست تنش گندمی بود و بدون ذره‌ای موی اضافه. سعی کردم صدام نلرزه و آروم لب زدم. منم قد تو آرزوی این لحظه ها رو داشتم و دلم میخواد هرچه زودتر. خدا رو شکر چنان بوسه‌ای نثارم کرد که بی خیال باقی حرفم شدم و فقط شوکه نگاش کردم. اما نمیدونم چی شد که یهو خیالم پر کشید سمت نازی و ناخودآگاه به یاد حرف خاتون افتادم که تو دیدار اول بهم زده بود. حرفی که همون موقع هم ذهنمو درگیر کرده بود، اما بعد از شکراب شدن رابطه خودم و مرام به کل یادم رفته بود و الان دوباره داشت تو سرم تکرار میشد. یادم خاتون بهم گفته بود بعید میدونم تو از پس مرد این مرام بر بیای. میگفت من مردای این خانواده رو میشناسم. آخ که فکرای سمی ذهنمو چنان آلوده کرده بود که تمام حواسمو از مرام گرفته بود که یهو با بوسه بعدی مرام به خودم اومدم. کجای ارغوانم؟ دست پاچه خندیدم و گفتم نمیبینی؟ اخم کرد و با انگشت ضربه محکمی به گیشگاهم زد. منظورم فکرت خانوما. فکرت کجاست؟ ارغوان، وقتی با منی باید همه وجودت با من باشه. میفهمی؟ لحن صداش طوری بود که حس کردم اگه همراهیش نکنم ممکنه از دستم دلخور بشه. چیزی که من اصلا نمیخواستم، چون دلم نمیخواست اتفاقات گذشته دوباره تکرار بشه و خدای نکرده میونمون شکراب بشه. واسه همین خجل خندیدم و تمام تلاشمو کردم تا ته شرمی که نسبت بهش داشتم و ازش مخفی کنم و همراهش بشم. اولش خوب بود، اما نمیدونم چرا لحظاتی بعد دردی کل وجودمو فرا گرفت که رفته رفته بیشتر و بیشتر میشد، طوری که نفسم داشت قطع میشد. هر چقدرم تقلا میکردم انگار اصلا حواس مرام به من نبود. واسه همین با تمام قوا دادی کشیدم تا شاید مرام متوجه حال بدم بشه. مرام با فریاد من دست پاچه کنار رفت و گفت خوبی ارغوان جان؟ چرا داد میزنی؟ سرمو به طرف این تکون دادم و به سختی لب زدم. از درد دارم میمیرم. نگاهی به هم انداخت، اما نمیدونم چی دید که یهو رنگش حسابی پرید. چرا اینطوری شدی؟ این همه مایه قرمز طبیعیه؟ سعی کردم از سر جان بلند شم و چیزی رو که مرام میدید ببینم که از شدت درد تهوع به هم دست داد. مرام ترسیده دستمو گرفت و فشار داد. خوبی عزیزم؟ به زور نشستم و با دیدن حجم اون مایه قرمز زیر پام صورتمو در هم کردم و گفتم قاعدتا نباید این همه اون ریزی داشتم. مرام عصبی و ترسیده چنگی به موهاش زد. یعنی چی؟ نکنه بلایی سرت آوردم؟ ای خدا. هرسی نگاش کردم و گفتم چه میدونم مرام، مگه من چند بار تو این موقعیت بودم؟ مرام کلافه نفسشو بیرون داد و گفت خدا لعنتم کنه. ببین تو رو خدا داره همینجور ازتون مایه قرمز میره. من خیلی نگرانتم ارغوان. پاشو باید بریم همون. پاشو ببینم. و به زور زیر بغلمو گرفت و پتو پیچید دورم. البته که مرام حق داشت نگران بشه،
چون حالا دیگه خودمم نگران بودم. واسه لحظه‌ای اون ریزیم بند نمی اومد. با اینکه شدت دردم کم شده بود، اما میزان اون ریزی اونقدر عجیب و غریب و زیاد بود که واقعا ترسیده بودم. مرام در حالی که حسابی ترسیده بود، توی حرکت منو بغل کرد و بردم اون سر حیاط تا بتونم دوش بگیرم. ترس خودم کم بود، نگاه وحشت زده مرام حالمو لحظه به لحظه بدتر میکرد. به همون که رسیدیم دستپاچه شیر آب باز کرد تا گرماشو تنظیم کنه و در همون حال میگفت خدا کنه قطع بشه و الا من چی کار کنم؟ به صورت مظلومش نگاه کردم، اما نمیدونم دوباره چیش که زبونم به تلخی چرخید. چقدر ترسیدی پسر؟ مگه بار اولته؟ در حالی که معلوم بود گرمای آب رو تنظیم کرده، اهرم دوش رو کشید و با اخم کشوندم زیر دوش و گفت ارغوان، الان وقتی این چرت و پرتاست. گرمای آب حالمو بهتر کرده بود. واسه همین بدم نمیومد زیر زبونشو بکشم. واسه همین گفتم آره، نگو بار اولت بود که هیچ باورم نمیشه. این حرفا رو در حالی میزدم که همش نازی جلوی چشمم بود. مرام کلافه به کف حموم که حسابی قرمز شده بود نگاه کرد و با لحن تندی گفت بس دیگه ارغوان، الان وقت این حرفاست. تو این شرایط حال روز تو ببین. من دارم پس میافتم، قلبم داره از حرکت وای میسته، بعد تو ایستادی این حرفا رو به من میزنی. فهمیدم هوا پسته و نمیشه به این راحتی از مرام حرف کشید. از اون طرفم دیگه کم کم چشمام داشت سیاهی میرفت و با اینکه زیر دوش آب گرم بودم احساس سرمای عجیبی میکردم که بازوشو گرفتم و بهش تکیه کردم. حالم خوب نیست، ضعف دارم مرام. احساس میکنم کل حمام داره دور سرم میچرخه. عصبی پا کوبید و زیر لب فاشین سر خودش کرد و دوش آبو بست. پتو رو حسابی دورم پیچید و بردم تو اتاق خواب و خودش از تو چمدون برام لباس در آورد و خواست تنم کنه که از دستش گرفتم. الان که نشستم بهتره. در ضمن دستام سالمه، خودم میتونم بپوشم. تو برو یا آبغندی چیزی برام بیار. نگاه خجلی به هم انداخت و چشم ازم گرفت و هل زده دویستم تا آشپزخونه. منم سعی کردم تو همون حالی که نشسته بودم لباس بپوشم، اما دیدم نه. این اون ریزی انگار قصد بند اومدن نداره. خیال میکردم اگه زمان بگذره خودش قطع میشه، ولی نه. 10 دقیقه ای تا اومدن مرام با اون آبغن بیشتر طول نکشید که دیدم دوباره تمام لباسم غرق اون مایه شده. مرام لیوان آبغن رو کنارم گذاشت و با اخم گفت نه، فایده نداره. باید برم سراغ آبجی مهتاب. اینجوری از دست میری زبونم لال. ای خدا، این دیگه چه مصیبتی بود. خاک بر سرت مرام. خجالت زده لیوانو برداشتم و به لبم نزدیک کردم و به زور یه قلوب خوردم و گفتم نه اصلا. صبر کن خوب میشم. تو رو خدا نرو دنبال مهتاب. چی رو خوب میشم ارغوان؟ ببین الان نیم ساعت گذشته، اگه قرار بود قطع بشه خب دیگه شده بود. آب دهنمو قورت دادم و لب ورچیدم. آخه خجالت میکشم مرام. اصلا بری چی بگی؟ اخماشو در هم کرد و گفت اونی که باید خجالت بکشه منم، نه تو. دلم به حالش میسوخت. شده بود آش نخورده و دهن سوخته. کتشو تنش کرد و آروم و با شونه‌های افتاده از خونه زد بیرون. به محض رفتنش اومدم پاشم تا قبل از اومدن آبجی مهتاب خونه رو مرتب کنم، ولی سرگیجه‌مون نمیداد. تا روی پا وای میستادم اتاق دور سرم میچرخید و چشمم سیاهی میرفت. بی‌حال روی تشک دراز کشیدم تا مرام برگرده. حتی از خیال روبرو شدن با آبجی مهتابم تنم یخ میبست. چند دقیقه بیشتر طول نکشید که مرام به همراه خواهرش برگشت. خجالت زده روی تشک نشستم و خدا خدا کردم تا آرزی بند اومده باشه. ولی اون چیزی که میدیدم نشون میداد که واقعا حالم خرابه. مهتاب با رنگ و رویی پریده در نزده وارد اتاق شد. چی کار کردی مرام؟ خدا مرگم بده. آخ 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 آخ. ببین رنگ به رخش نمونده. اون لحظه که آبجی مهتاب اونجوری نگاه میکرد، رو به مرام تشر میزد، دلم میخواست زمین دهن باز کنه و منو یه جا ببلعه. چند دقیقه‌ای به همون منوال گذشت و بالاخره آبجی مهتاب بی خیال مرام شد و کلافه گفت مرام داداش برو لباس بیار، باید هرچه زودتر برسونیمش بیمارستان شهر. زود باش. چرا دست میکنی؟ خودم رو جمع جور کردم و گفتم نه من جایی نمیام. مهتاب با جدیت نگام کرد و گفت چرا نمیای دختر؟ میخوای خدای نکرده زبونم لال از بین بری؟ فکر کردی شوخیه؟ سرمو انداختم زیر و گفتم شوخی نیست، اما خجالت میکشم. مرام عصبی قدم برداشت سمتم و به زور بلندم کرد. مگه دست خودته که نیای؟ میبرمت، شده به زور. هرسی دستمو از دستش کشیدم بیرون و گفتم مرام خل شدی؟ میدونی اگه یکی ما رو بشناسه چی میشه؟
با چشخوره‌ای که نثارم کرد فهمیدم دارم بند و آب میدم و دستپاچه نگاهی به مهتاب انداختم که با اخم نگامون میکرد. شما دارین چی میگین؟ وایسید ببینم. کی شما رو بشناسه؟ دارید چی میگید؟ خاتون گفت شما دوتا مشکوک میزنید ولی من ساده باور نکردم. راستشو بگین چه خبره اینجا؟ اصلا چی شد یهو اومدین هول هولکی عقد کردین؟ مگه قرار نبود تا سال مادر ارغوان صبر کنید؟ پس چی شد؟ مرام نگاه مضطربی به مهتاب و بعد من انداخت و سعی کرد خودش رو کنترل کنه و گفت آبجی جان، مگه نگفتی باید ببریمش بیمارستان؟ اون وقت وایسادی اینجا منو سینجین میکنی تو این شرایط؟ برو بیرون یه چیزی بیار تا جلوی این وضعیت رو بگیره تا من برسونمش بیمارستان. با این شرایط که تا اونجا باید 10 بار لباس عوض کنه. مهتاب عصبانی کوبی تخت سینه برادرش. دارم باهات حرف میزنم داداش. خاتون میگفت از اون دختره یه پاچه ورمالیده شنیده تو ارغوان به هم زدین. چی شد یهو دوباره برگشتین اینجا و انقدر سریع عقد کردین؟ هان؟ معلوم بود مهتاب حسابی شاکیه و بهمون شک کرده. قلبم از شدت اضطراب به قفسه سینم میکوبید و نگاهم که به صورت از حرص کبود شده ی مرام میو ترسم بیشتر میشد. آبجی، نظر عصبانیتم و سر تو. درست همون موقع زنگ در حیاط به صدا در اومد و انگشت اشاره مرام که به نشونه ی تهدید بالا رفته بود تو هوا خشکید. هر کی پشت در بود به شدت عجله داشت واسه تو اومدن که حتی یه لحظه هم دست از روی زنگ بر نمی داشت. مهتاب کلافه پوفی کرد و از اتاق بیرون رفت. مرام چرخی دور خودش زد و چند باری موهای مشکی و براقش که الان حسابی ژولیده شده بود و چنگ زد. لعنت به من که این بلا رو سرت آوردم. گمونم این بار هزارم بود که داشت این جمله رو تکرار میکرد. دلم میخواست بگم دیگه اینقدر این جمله رو تکرار نکن. دلم میخواست راهی بود تا آرومش کنم تا اینقدر لعنت به خودش نفرسته. اما تو اون شرایطی که باید خودم آروم میکرد. به حالت بغض مظلوم نگاش کردم که زیر چشمی متوجه لبای ورچیدم شد و آروم لب زد. تو رو خدا همچین نکن عزیزم. حالم بدتر میشه. خندیدم. حتی شده زورکی و تا خواستم حرفی بزنم یهو خاتون وارد اتاق شد. اونم با خنده و سرمستی و همونطور که نگامون میکرد گفت شک نداشتم. یعنی حاضر بودم قسم بخورم که اینجوری میشه. من که گفتم این دختر از پس مرام بر نمیاد. بذاری درم ماما بیارم. مرام جوری عصبی سرچرخون طرفش که گفتم قطعاً 2-3 تا از مهره‌های گردنش ترک خورد. بشین سر جات خاتون. لازم نکرده. میبرمش بیمارستان. وا، چه عدا اصولا؟ مگه ارغوان اولین عروسیه که این بلا سرش اومده؟ خودم 10 تا رو میشناسم که تو همین دهات خودمون اینجور شدن. انگار عروس تو اولیشه. نه جونم، نه اولیشه، نه آخریش. دوای دردشم پیش فخری مامای خودمونه. اون میتونه واسهش. گفتم نه، یعنی نه. بس کن خاتون. در ضمن اتفاقای این خونه هیچ جایی درس نکنه خاتون، که اگر بکنه و بفهمم چیزی به کسی گفتی، به خداوندی خدا قسم زندگی تو جهنم میکنه. حالیته؟ لبخند از روی لب خاتون پر کشید و اخم جاشو گرفت و گفت خوبه حالا. انگار من خبرچین محلم. بیا و خوبی کن. تا اومدی در خونه و مهتاب و یواشکی بردی، حس کردم یه چیزی شده، اومدم کمک. اما انگار به تو خوبی کردن نیومده. اینو گفت و خدا رو شکر به حالت قهر از خونه رفت. بعد از رفتنش مهتاب رفت و از خونه خودش واسم پد آورد و کمک کرد لباس تمیز بپوشم و مرام رفت و با یکی از پسرای محل که ماشین داشت برگشت تا بریم شهر. سوار ماشین که شدیم مرام به خواهرش تاکید کرد که به جز بابا علی به کسی چیزی نگه. هرچند اگه دست خود مرام بود ترجیح میداد حتی بابا علی هم چیزی نفهمه، ولی مهتاب میگفت این چیزی نیست که بشه از بابا مخفی کنیم و حتی اگرم بتونه نبود ما رو یه جوری لاپوشونی کنه جلوی زبون خاتون رو نمیتونه بگیره. سوار ماشین که شدیم مهتاب هنوز جلوی در خونه ما وایساده بود و نگامون میکرد. مرام با سر به راننده اشاره کرد حرکت کنه و خودش سرشو به پشتی صندلی تکیه داد. دیگه هوا کاملا تاریک شده بود و شب تازه چادر سیاهش رو پهن کرده بود. سرمو روی شونش تکیه دادم و چش روی هم گذاشتم. چند لحظه بعد دست مرددش رو روی پام گذاشت. انگار از هر برخوردی با تنم واهمه داشت یا شاید خیال میکرد بعد از اون اتفاق دیگه میلی به نزدیک شدن بهش نداشتم. تمام مدتی که توی راه بودیم بینمون سکوت بود و جز صدای رادیوی ماشین و گهگداری نفسای عمیق مرام هیچ صدایی نبود. 20 دقیقه مونده به ساعت 8 شب بود که رسیدیم. مرام از رفیقش تشکر کرد و سر اولین فلکه از ماشین پیاده شدیم و به زور گرایه مختصری بهش داد. میدونستم نمیخواد جلوی چشم رفیقش بریم بیمارستان که فردا خبر توی روستا پخش بشه. واسه همین اونجا پیاده شدیم و
وقتی خیالش از رفتن رفیقش تخت شد، سر یه تاکسی گرفت و راهی بیمارستان شدیم. از اینکه قرار بود همه بفهمن چی به سرم اومده، تمام تنم میلرزید و دلم می‌خواست زمین دهنم وا کنه و منو ببلعه. جلوی در بیمارستان کتشو چنگ زدم و با صدای گرفته از بغض نالیدم: میشه نریم عزیزم، من اصلا حس خوبی ندارم. کلافه نگام کرد و به زور کشوندم تو که ای کاش مقاومت کرده بودم، باهاش هم قدم نشده بودم. ای کاش نرفته بودم. فکر میکنی من خیلی حسم خوبه؟ ولی چاره چیه؟ مجبوریم عزیزم. رسیدیم اورژانس و مرام جلوی ایستگاه پرستاری وایساد و قبل از هر چیزی اقناممونو گذاشت روی میز پرستار و با اخم لب زد: خانممون ریزی داره، میشه کمک کنید؟ پرستار با اخم یه نگاه به اقنامه و بعد یه نگاه به مرام انداخت. این چیه آقا؟ مرام کمی اون پا کرد تا تونست حرف بزنه. امروز عقد کردیم. پرستار که سن کمی هم نداشت بعد از چند لحظه سکوت ابرو بالا انداخت و توی دفترش مشخصاتمو نوشت و به همکار جوونش سپرد براتم اورژانس تا دکتر شیفت بیاد. قلبم داشت از تو دهنم میزد بیرون. مرام کمک کرد توی یکی از تختای اورژانس بخوابم و چند لحظه بعد دکتری جوون وارد اتاق شد. خب خانم، مشکلت چیه؟ دستپاچه به مرام نگاه کردم که هرسی نفسش رو داد بیرون. دکتر زن ندارید اینجا؟ مشکل خانمم زنونه است. دکتر اخماشو در هم کشید. مشکل مگه لباسه که زنونه مردونه باشه؟ من دکترم و محرم. دست و پام از فکر درگیری مرام با دکتر، اونم توی بیمارستان میلرزید. باشه، شما درست میگی، ولی من میخوام یه دکتر خانم زنمو ببینه. دکتر سر تأسفی تکون داد و همون جور که داشت از اتاق میرفت بیرون غر زد: پس بگرد تا پیدا کنی. بوق کرده به پرستار که کنار تختم وایساده بود نگاه کردم. میشه بگید یه دکتر زنان بیاد؟ من امروز. و واسه‌اش مختصری توضیح دادم که چی شده. خیلی خوب، باید صبر کنید برم بخش زنان. مرام سر تکون داد و من ازش تشکر کردم. شکر خدا اتاق خالی بود و هیچ مریض دیگه‌ای توش نبود. مرام روی صندلی کنار تختم نشست و سرش رو با دو دستش گرفت. شاید 20 دقیقه‌ای طول کشید تا پرستار با زنی مسن و اخمو برگشت تو اتاق. خانم دکتر چنان اخمی به صورتش بود که نگفته میتونستم بفهمم پرستار همه چیزو واسش تعریف کرده. حالا دستپاچه سلام کردم که فقط سر تکون داد و با اخم مرام نگاه کرد. اینجا رو خلوت کنید، میخوام مریضو معاینه کنم. مرام سر به زیر جوری که انگار خطای بزرگ و نابخشودنی کرده باشه از اتاق رفت بیرون. ولی دیدم که لای در اتاقو باز گذاشت و گوش وایساد. خب دخترم، بذار ببینم این شوهر اونق و بی اخلاق چی به سرت آورده. لب گزیدم و گفتم: نه تو رو خدا، اینجوری نگید. مرام اصلا بی اخلاق نیست. فقط. دکتر پوزخندی زد. ماشاءالله، خوبم خوش شانسه. با این وضعیت هنوزم طرفشو میگیری؟ آخ آخ آخ، ببین چه بلایی به سرت آورده. باید سری بری اتاق عمل. نگاهی به صورت رنگ پریده و مضطربم انداخت و ادامه داد: نگران نباش، مشکلت حل میشه. خجالت زده چشم ازش دزدیدم که رو کرد به پرستار و ازش خواست اعزامم کنه بخش زنان تا بتونه کارش رو انجام بده و خودش از اتاق رفت بیرون. اما صداشو شنیدم که توی راه رو پرش به پر مرام گیر کرد. اون شب توی اتاق عمل خانم دکتر مشکلمو برطرف کرد و من به بخش منتقل شدم. تنها کاری که تو اون شرایط از دست مرام بر اومد این بود که یه اتاق خصوصی بگیره تا اجازه بدن خودش به عنوان همراه کنارم بمونه. آخر شب که آخرین دوز دارو توسط پرستار به سرمم تزریق شد، مرام نفس عمیقی کشید و در پشت سرش بست و کنارم نشست و زل زد تو چشمام. ارغوان، نمیدونم چرا هیچی دیگه درست پیش نمیره. چرا انگار خدا با من لج کرده و زندگیمو داره خلاف آرزوهام پیش میبره. دستشو تو دستم گرفتم و فشار دادم. یه جوری حرف میزنی انگار مردم. بابا چیزی نشده که. هرچی بود حل شد، تموم شد، رفت. حرف دهن تو بفهم ارغوان. آخرین بارت باشه انقدر راحت حرف از مردن میزنی یا؟ ته دلم از اون اخم و صدای دورگه شده از حرسش قند آب شد و ذوق زده خندیدم و گفتم: راستی خبر دادی با آبجی مهتاب که شب موندنی شدیم؟ مغموم سر تکون داد. آره، زنگ زدم خبر دادم. اینقدر خجالت میکشم که دلم نمیخواد دیگه برگردم به اون خونه و اون ده. نمیدونستم چی باید بگم چون خودم هم دقیقاً همون حس و حالو داشتم. واسه همین بحثو عوض کردم و گفتم: میگم خبری از بابک نداری؟ با این حرفم چپ چپ نگام کرد که گفتم: یعنی منظورم اینه که به فرید زنگ نزدی؟ به وضوح دیدم که دست باچه شد، اما سری خودشو جمع و جور کرد و گفت: نه، خبر ندارم.
راستش ترسیدم و دیگه جرئت نکردم بیشتر از اون پابیچش بشم که مبادا حرفی بزنه و من چیزی بشنوم که ازش وحشت داشتم، که کابوس اون روزای من شده بود. ترجیح میدادم تو بیخبری خودم دست و پا بزنم، ولی از حقیقت تلخی که میتونه زندگیمو به خاک سیاه بنشونه خبردار نشم. مرام خسته از اتفاقات پشت سر گذشته توی 48 ساعت اخیر همونجور نشسته سرش رو روی تخت گذاشت و به خواب عمیقی فرو رفت. اما من دلشوره عجیبی به جون فکر و دلم افتاده بود و اصلا اجازه نمیداد حتی واسه یه لحظه هم که شده پلک روی هم بذارم و به خواب برم. یعنی نه این که دلم نخواد بخوابم. چرا؟ اتفاقا دلم میخواست بخوابم. اما هر بار که چشمام کمی گرم میشد، صورت غرق از اون مایه قرمز بابک جلوی چشمم نقش میبست و صدای جیغ و هوار نازی گوشمو خراش میداد. یادم دمدمای صبح بود و هوا کم کم داشت روشن میشد که تقه محکمی به در اتاق و قبل از اینکه بخوام چیزی بگم پرستاری جوان به همراه 2 سرباز و 1 افسر وارد اتاق شدن. هاج و واج بهشون نگاه میکرد که پرستار آب دهنش رو قورت داد و رو به افسر مرامو با دست نشون داد. خودشه. آخ که چقدر اون لحظه دلم میخواست خیال کنم برا بلایی که سر من آوردن اومدن سراغش، چون هیچ دوست نداشتم حرف دیگه ای از افسر بشنوم. نگاهی به مرام انداختم که هنوز خواب بود و خبر نداشت بالا سرش چه خبره و وحشت زده روی تخت نشستم. چی شده؟ چی کارش دارید؟ افسر به سرباز اشاره کرد بره سر وقت مرام و خودش برگه‌ای بلند بالا نشونم داد. حکم بازداشت شوهرت از تهران ابلاغ شده خانم. در حالی که احساس می‌کردم دیگه هوایی نیست واسه نفس کشیدن گفتم به چه جرمی؟ افسر اخماشو تو هم کرد و درست همون زمان سرباز با بیرحمی زیر بغل مرامو گرفت و بلندش کرد. ایشون متهم به دوستای عزیز و مهربونم. یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.